به نام الله بخشنده مهربان. بهترین ستایش ها از آن الله است، پروردگار جهانیان، بخشنده مهربان، مالک روز جزا. بار الها تنها تو را می پرستیم و تنها از تو یاری می جوییم. پس ما را به راه راست هدایت فرما، راه آنان که بدیشان نعمت داده ای و نه راه کسانی که بر آنان خشم گرفته ای و نه راه گمراهان. آمین. بار الها بر محمد و آل محمد درود فرست، آنگونه که بر ابراهیم و آل ابراهیم درود فرستادی، و بر محمد و آل محمد برکت عنایت فرما، آنگونه که بر ابراهیم و آل ابراهیم برکت عنایت فرمودی. و با درود و سلام خدمت همه شما بینندگان عزیز و ارجمند، خوبان، مهربانان، عزیزانی که بار دیگر این افتخار و سعادت نصیب شد تا میهمان فضای صمیمی حضور شما در جلوی صفحات تلویزیون باشیم و یکی دیگر از برنامه‌های سفره دل. بسیاری از مشکلات ما، بسیاری از سختی‌هایی که ما در زندگی با اون مواجه هستیم، بسیاری از دغدغه‌های ما، بسیاری از ناراحتی‌های ما ریشه در موارد و نکات بسیار مهم اما ظریفی داره که ما شاید کمتر به اون توجه میکنیم و شاید اصلا اهمیتی هم به اون نمیدیم. در مجموعه برنامه‌هایی رو که چند هفته است با شما عزیزان پیگیری میکنیم و آغاز کردیم در موضوع دلهای بیمار، سعی میکنیم که ریشه‌یابی بکنیم بعضی از این موارد رو و نگاهی داشته باشیم به بعضی از جزئیات کلبه دلمون تا بتونیم فضای آرامتر، تا بتونیم یک فضای صمیمیتر رو در دلمون ایجاد بکنیم برای خودمون و برای تمام اون کسایی که اونا رو میخوایم در دل خودمون جای بدیم. میخوایم دریا دل باشیم، میخوایم وسعت دیدمون، وسعت دلمون، وسعت تحملمون، وسعت فهم و درکمون رو فراتر و فراتر ببریم تا راحت‌تر زندگی بکنیم، تا بهتر بتونیم به سعادت برسیم در دنیا و آخرت. یکی از اون موارد و یکی از دردهایی که بسیاری از دلهای ما متاسفانه با اون درگیره و از اولین مواردی بود که انسان به اون مبتلا شد در روی زمین و اولین مریضی هایی که دل یک انسان در روی کره زمین به ویروس اون مبتلا شد، بیماری بسیار خطرناکی به نام حسد هست. حسد ریشه بسیاری از بدبختی ها، بسیاری از مشکلات، بسیاری از فتنه ها، بسیاری از جنگ ها، شکست ها، سقوط ها، درگیری ها، تفرقه ها، اختلاف ها و مصیبت هایی که به نه تنها مسلمین بلکه به کل جامعه انسانی میرسه. اولین گناهی که سبب شد فرزندان آدم به جان هم بیفتند، سبب شد تا قابیل برادر بیگناهش هابیل رو به شهادت برسونه، حسد بود. این حسد در طول تاریخ ادامه داشته و ادامه خواهد داشت. اگر بتونیم این بیماری رو ریشه‌یابی بکنیم و اگر بتونیم قلب خودمون رو خالی بکنیم از این بیماری، بسیار بسیار موفقیت بزرگی رو به دست آوردیم و تونستیم بخش عظیمی از مشکلات قلب خودمون رو و بیماری های اون رو درمان بکنیم و سعادت دوباره ای رو به زندگی خودمون برگردونیم. برای بررسی این مهم در خدمت کارشناسان محترم برنامه خواهیم بود. جناب مولانا عبدالقدوس دهقان در داخل استودیو و جناب دکتر نور محمد عمرا، هرچند از راه
دور با ما هستند اما همیشه در جمع ما حضور گرمشون مشهود بوده و احساس کردیم و در قلب ما جا داشتن. من به نمایندگی از شما و از طرف خودم سلام عرض میکنم خدمت جناب مولانا عبدالقدوس دهقان استاد. به سفره دل خوش آمدید. الحمد لله رب العالمین و الصلاة والسلام علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. منم در آغاز این برنامه عرض ادب و احترام دارم خدمت جناب عالی و همچنین تمامی بینندگان عزیز و ارجمند و برادر بزرگوار و استاد گرامی جناب دکتر عمرا و به تمام شما عزیزان عرض می کنم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و در خدمت شما انشاءالله خواهم بود. خیلی ممنونم جناب استاد. اگه اجازه بدید ما عرض سلام و ادبی هم داشته باشیم خدمت جناب دکتر. جناب دکتر، بنده از طرف خودم و همچنین از طرف جناب مولانا عبدالقدوس دهقان و بینندگان عزیز سلام عرض میکنم خدمت شما. بنده هم عرض سلام و ادب دارم خدمت شما بزرگواران و دوستان اتاق فرمان و همه بینندگان عزیز هر جای دنیا که هستید و کمال تشکر و سپاس را دارم از حضرت مولانا صاحب که لطف فرمودند و در این مسیر ما رو همراهی میکنند. در خدمت شما است. خیلی ممنون، خدمت از ماست. جناب دکتر اگر اجازه بدید من برمیگردم داخل استودیو و بحث خودمون رو با جناب مولانا آغاز میکنیم. جناب استاد، حسد چیست و این بیماری به چه معناست و اگر بخوایم بیشتر با این بیماری آشنا بشیم چه تعریفی داره و چه انگیزه هایی سبب حسد میشه؟ همه بر این نکته اتفاق دارند، تمامی مسلمانان و بینندگان عزیز این رو به صورت مبدئی میدانند که حسد یکی از رذایل اخلاقی هست و یکی از اموری هست که انسان باید مجاهده بکند با نفس خودش، ستیز بکند با هوای نفس و خواهشات نفسانی و این صفت رو از قلب خودش و از وجود خودش بیرون براند. منتها درباره تعریف خود حسد که اصل حسد چی هست، چه مواردی رو در بر میگیرد، آیا حسد می شود امکان دارد که موارد محمودی رو داشته باشد و ستوده شده هم آیا وجود داره که حسدی که پسندیده شده باشد یا اینکه تمام موارد حسد در واقع مذموم هستند؟ برای اینکه به این نکات برسیم و پاسخ درستی رو برای این سوالات ما داشته باشیم لازم هست که در ابتدا خود معنی حسد رو از نظر لغوی و از نظر اصطلاحی که در باب رقایق و اخلاق اسلامی تعریفش کردند یک تعریف دقیقی رو باید داشته باشیم و بر اساس این مبنا و این تعریف هست که ما میتونیم مواردی رو که احتمال میرود که جز حسد هستند یا این که اصلا نیستند این موارد رو از هم دیگر تشخیص بدهیم. حسد رو وقتی که از نظر لغوی نگاه میکنیم در زبان عرب این حسد در واقع همون گونه که خود اسم حسد زشت هست و این یک رذیله‌ای هست و صفت بدی هست، معنی خود کلمه یعنی معنی لغویش هم یک معنی در واقع نامناسبی هست. این کلمه حسد رو از حسدل گرفتن، از اصلش به حسدل هست و حسدل هم یک نوع حشره‌ای هست که در واقع به معنی کنه هست و که خون حیوان را میمکد، گویا که در واقع حاسد را و اون حسود را که میخواهد که خیر را از دیگران جلب بکند و به خودش برساند در واقع حتی در اصل زبان عربی به چنین حیوان و حشره پستی در واقع تشبیه کردند که میخواد خون از بس که این صفت واقعا صفت رذیل و در واقع زشتی هست. اما در باب اصطلاحی وقتی که در باب اخلاق از این صفت سخن گفته میشود این تعریفش این است کراهیت النعمه که این ناپسند داشتن نعمت و حب زوالها من المنعم علیه و دوست داشتن این که این نعمت از فلان شخصی که این نعمت را داره گرفته بشود و زائل بشود. از نظر لغوی به معنی حسدل هست، به معنی کنه هست و از نظر اصطلاحی یعنی تمنا کردن و آرزوی زوال نعمت از غیر. یک فردی رو الله متعال نعمتی داده، اهم از نعمتهای معنوی و نعمتهای مادی و محسوس، چه نعمت علم باشد، چه نعمت تقوا و فضل باشد، چه نعمت جمال و زیبایی و اندام مناسب باشد یا اینکه نعمت مال و ثروت باشد. به هر صورتی وقتی که انسان
انسان نمیتواند این نعمت را بر دیگری ببیند و تحمل بکند و در قلب خودش این آرزو را داشته باشد که نعمت از فلان شخص باید منتقل بشود، کاش که فلانی این نعمت را نداشت به جای اون به من میرسید، من مناسب تر بودم، من شایستگی بیشتری را دارم به این نعمت. این از نظر لغوی و اصطلاحی معنی در واقع حسد هست. اما چیزی که فراتر از این هست که من قبلا عرض کردم که حسد یکی از رذایل اخلاقی هست و یک صفت بسیار زشتی هست که انسان باید با نفس خودش مجاهده بکند و ستیز بکند و این در واقع صفت زشت را و رذیله را از وجود خودش به صورت کلی بیرون بکند، یا حداقل این که این رو به آخرین درجه و کمترین حد ممکنش این رو برساند. اما فراتر از این که حسد یک نوع در واقع رذیله اخلاقی باشد، یک صفت زشتی باشد، قبل از این در فرهنگ اسلامی و در آیات و احادیثی که ما داریم از رسول الله صلی الله علیه و سلم حسد به عنوان یک گناه هم مطرح شده. اگر بخوایم که از نظر شرعی یک تعبیر کلی‌تری رو داشته باشیم، میتونیم اینو بگیم که حسد یعنی گناهی که با اون گناه انسان آرزو میکند که نعمت از دیگران در واقع زائل بشود و از بین برود. در حدیثی که حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت کرده و در سنن ابو داود هست، رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند ایاکم والحسد، از حسد بپرهیزید، از حسد دوری بکنید، فإن الحسد یأکل الحسنات، زیرا که حسد حسنات و نیکی های شما را از بین میبرد. جالب است، یعنی گناهی که به این اندازه، نه تنها این که انسان گناهی را مرتکب شده، بار گناهی بر دوش انسان اضافه می شود و نوشته می شود، در روایت اومده فإن الحسد یأکل الحسنات، سبب می شود حتی نیکی هایی را که شما انجام دادید این نیکی ها در واقع از بین برود، اینا شاید منتقل بشود به اون فردی که مورد حسد واقع شده و محسود هست. و در ادامه روایت این است که کما تأکل النار الحطب، همون گونه که آتش در واقع هیزم رو از بین میبرد و پودرش میکند، خاک سرش میکند، حسد هم نیکی های شما را از بین میبرد. پس بنابراین ما باید از این زاویه و از این دریچه به حسد نگاه بکنیم که فراتر از این که حسد یک رذیله اخلاقی هست و یک صفت بسیار زشتی هست که ما باید از وجود خودمان اون رو خارج بکنیم، فراتر از این یک گناه مهلکی هست که سبب می شود که نیکی های ما، حسناتی که ما به زحمت اونها رو انجام دادیم، نیکی هایی که با زحمت فراوان کسب کردیم، سبب می شود که این حسنات و نیکی ها از بین هم برن. حالا جناب دکتر، جناب استاد، شما که اشاره فرمودید به موضوع حسد و به هر حال این که انسان دوست داره تمنا میکنه اون صفتی رو که در غیر هست اون هم داشته باشه، آیا هر گونه تمنایی، هر گونه دوست داشتنی در صفات دیگران، حالا طمع کردن نسبت به یک صفت یا یک شیء یا یک نعمتی که در نزد دیگران هست، آیا همه این اقسام حسد محسوب میشه یا نه حسد هم مراتبی داره، انواعی داره برای خودش؟ به صورت کلی وقتی که ما نگاه میکنیم این کلمه حسد یک معنی گسترده‌ای رو داره. در برخی موارد در شریعت اسلامی و خصوصا در احادیث اسلامی به معنی محمود و پسندیده هم استعمال شده. مثلا حدیثی داریم از رسول الله صلی الله علیه و سلم که میفرمایند لا حسد الا فی اثنین، حسد وجود نداره، یعنی نباید که انسان حسد بکند مگر در دو مورد. یکی از این موارد این است که انسانی را که الله متعال بهش مالی داده و اضافه بر این که اون محسود، اون طرف مقابل شما مالی را دارد، الله متعال توفیق خدمتگزاری بهش داده، توفیق داده که مال خودش را در مصارف خیر و در راههای خیر خرج بکند. اینش جای غیبته داره، جای در واقع حسد ورزیدن رو داره. منتها اون معنی حسد در این مورد این معنی مذمومش نیست، زیرا که ما حسد رو این گونه تعریف کردیم، یعنی تمنای زوال نعمت از دیگران، یعنی این نعمت از دست دیگری باید بیرون برد، این معنی مذمومش است. اما این که شخصی مثلا آرزو داشته باشد، تمنا بکند که کاش که من همین نعمت رو می داشتم، کاش که منم ثروتمند بودم مثل فلانی، تا این که مثل فلانی منم مال خودم رو در راه خیر صرف می کردم، کاش که منم علم داشتم، قرائت قرآن بلد بودم، قاری بودم مثل فلانی، تا میتونستم شبها مثلا در نماز تهجد قرآن را تلاوت بکنم و ختم بکنم. شاید کاش من
من مثل فلانی عالم بودم، خطیب و سخنور بودم تا اینکه منم میتونستم مثل فلانی خدمت بکنم بدین. این موارد محمودش است که در این حدیث رسول الله صلی الله علیه و آله به اون اشاره کرده. بد نیست، گرچه معنی حسد هست، یعنی لفظ حسد در این حدیث به کار برده شده، منتها معنی مذموم حسد این نیست و تعبیر دقیق تری که در اینجا هست به معنی غیبته هست. یعنی کلمه غیبته یعنی غیبته ورزیدن، یعنی این تمنا داشتن که کاش که من هم مثل فلانی بودم. در حسد یعنی این که یک فردی آرزوی میکنه، تمناش این است که به هر صورتی که شده این صفت خیر و این نعمت از فلان شخص باید برداشته بشه، لیاقتشو نداره، من شایسته تر هستم. این میشود حسد و ممنوع هست و مذموم هست. اما این که یک فردی رو میبینیم که ثروتمند هست و الله متعال یعنی اضافه بر ثروتش، نه تنها این که مطلق و محض این که فلانی ثروتمند است، بلکه اضافه بر این که ثروتمند هست الله متعال بهش توفیق داده که ثروت خودش را در منابع خیر و در راه خیر صرف بکنند. یا یک فردی عالمی هست و عالم متقی هست که علمش را در راه الله متعال با اخلاص در واقع صرف میکند و مردم را دعوت میدهد. این دو مورد را لفظ حسد در باره اینها به کار برده شده، لا حسد الا فی اثنین، که حسدی نیست مگر در دو مورد. منتها حسد به معنی مذمومش نیست و این حسد در اینجا به معنی غیبته هست، یعنی این که آرزو کردن که کاش منم مثل فلانی این نعمت رو داشتم. هدف این نیست و تمنا این نیست که کاش این نعمت از فلانی دور بشود، کاش که فلانی این نعمت را نداشت، این گونه نیست، بلکه کاش که من هم این نعمت را و این صفت را داشتم. این در واقع غیبته هست و این تفاوت در میان غیبته و در میان حسد است. حسد یعنی تمنای زوال نعمت از دیگران، کاش که دیگران این نعمت را و این صفت خیر را نداشتند، و غیبته به این معنی است کاش که من هم این صفت را و این نعمت را در واقع داشتم. و پس بنابراین وقتی که به انواع حسد هم برمیگردیم، یکی میتونیم بگیم که یک نوع حسد مشروعه. حسد مشروعی هست که به معنی غیبته هست. پس میتونیم جناب استاد این حسد مشروع رو بگیم بیشتر حسد، حسادت کردن در امور دینی، یعنی در عبادت هاست. و چون این برداشت من حالا این گونه بود که در این حدیث هم که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که حسد کردن فقط در دو چیز جایز هست: در کسی که خدا بون مال داده و اون در راه خدا خرج میکنه، یا اینکه قرآن بلد هست و شبانه روز تلاوت میکنه. اینا هر دو تاش بعد دینی داره. پس یعنی این هم انگیزه دنیوی نداره، بیشتر این دوست داره کاش این نعمت دینی، این عبادت هایی که در اختیار اون بود من هم مثل اون میشدم. پس میشه جنبه دینی داره بیشتر این بحث. جنبه دینی هم داره، منتها نقطهش و یعنی محل اختلافش با حسد فقط در نوع انگیزه هست و نوع اون به اصطلاح انگیزه‌ای هست که بر اساس اون انگیزه انسان این تمنا رو میکند. وقتی که یک شخصی تمنای میکند که نعمت از فلانی از بین برود، زائل بشود، کاش که فلانی این نعمت رو نداشت، کاش که این ماشین رو نداشت، کاش که این علم رو نداشت، کاش که این ثروت رو در واقع نداشت، این منبعش بدخواهی هست و بغض و کینه‌ای هست که نسبت به اون فرد داره. اما در حسد در واقع محمود و پسندیده، این فقط و فقط آرزوی این هست که کاش من هم این نعمت رو داشتم. حسد به معنی زوال نعمت غیر هست، اما در غیبته شرعی یا در حسد شرعی و محمود و پسندیده به معنی تمنای زوال نعمت از غیر نیست، بلکه تمنا این است که کاش که من هم در کنار فلانی و مثل فلانی این نعمت را می داشتم. این می شود همون حسد مشروع یا همون غیبته که معنی دقیق ترش هست. و بعد این اشکال شرعی نداره که کاش منم مالی رو داشتم تا که میتونستم صدقه و خیراتی بدم، کاش که منم علمی داشتم تا اینکه میتونستم تبلیغ دین رو انجام بدم. این جنبهش خیر است. اما ولو اینکه جنبه دینی یعنی فقط دینی داشته باشه، مگر کاش که فلانی اصلا عالم نمیشد، لیاقتش نداره که فلانی عالم شده، فلانی لیاقت نداره که قاری قرآن حافظ قرآن شده، اینش مذموم هست مثل همون نوع اول. اما این که کسی تمنا بکند که کاش که من هم حافظ قرآن بودم، کاش که من هم عالم بودم، من هم ثروتمند بودم، اینش از نظر شرعی اشکالی رو نداره و این همون حسد یا همون غیبته مشروع است. و خود حسد رو وقتی که ما برمیگردیم به انواعش، اینم متفاوت است. تمام انواع حسد یکی نیست و یا در یک مرحله و در یک سطحی نیست و درجات متفاوتی است. یکی از این درجات این است که احیانا انسان تمنا می‌کند که کاش که این نعمت از فلانی برداشته بشه، به من برسه، من سزاوارتر هستم، من شایستگی بیشتری دارم، من استعداد بیشتری دارم، من در واقع توانایی استفاده از این نعمت را و راه‌های استفادهش را بهتر می‌دانم. این که زوال نعمت از غیر و رسیدن نعمت به خود فرد حاصل،
آرزو میکند که این نعمت از فلانی برداشته بشه، دور بشه و به من برسه. این مرحله دومش هست. مرحله اول همون گونه که عرض کردم مرحله ای هست که به معنی غبطه هست و مشروع هست، انسان آرزو بکند و تمنا بکند که این انگیزه هست برای عمل کردن و اقدام عملی که کاش که من هم این نعمت را و این فضیلت را می داشتم. این مرحله اول. مرحله دومش این است که آرزو می کند که این در واقع جزء موارد مذموم هستند، آرزو می کند که این نعمت و این فضیلت از فلانی برداشته بشه و به جای اون به من برسد. این مرحله دومش هست، گرچه بد هست و خیلی در واقع زشت هست، منتها مرحله بعدی از این هم زشت‌تر هست. مرحله بعدی و مرحله سوم این است که فردی آرزو می کند که کاش که این نعمت از فلانی برداشته بشه ولو اینکه به من نرسد. مرحله اول این بود که میگوید که من شایسته تر هستم، باید از اون برداشته بشه به من برسد. مرحله سوم این است که این نعمت و این فضیلت و این مال و علم و ثروت از فلانی باید برداشته بشه، کاش که فلانی فقیر بشه، کاش که فلانی باشه ولی اینکه به من هم نرسه. این دیگه دلالت بر بغض بیش از حد داره، بدخواهی بیشتر از حدی داره که در واقع این مرحله سختری است. و مرحله چهارم این است که در واقع این حقد و کینه و حسدی که در قلب هست این در اعمال انسان تبلور بکند و ظاهر بشود، به گونه‌ای که من مثلا از کسی که با اون حسد دارم منجر بشود به بدگویی از اون فرد، در مجالس اون بدگویی بکنم، چه بسا احیانا این مثلا به مرحله برسد که عمل کرده و یک حمله فیزیکی علیه اون صورت بگیرد، بخوام که مالش را از بین ببرن، ضربه به مالش، به جانش و به در واقع شخصیتش بزنن. این یک مرحله بعدی هست که خیلی بدتر هست. و بعد از این مرحله دیگر این است که به صورت کلی میخواد اون طرف رو نابود بکنه، از کلی از بین بره، کاش که فلانی بمیره، نه تنها که مال از اون برداشته بشه به من برسه یا مالش کلا برداشته بشه فقیر محض بمونه، بلکه درجه بالاتر به هیچ عنوان نمیتونه اون طرف را ببینه و این آخرین درجهش هست که آرزو کاش که فلانی بمیرد و عملا همین در واقع چنین اقدام میکنن. مثلا مانند این که فرض بکنیم که چشم زخم میزند به اون و به هیچ عنوان نمیتوند که این فضیلت و این در واقع خوبی را به دیگران ببیند و این آخرین درجهش هست. و از تمام این درجات و از تمام این مفاهیم حسد رسول الله صلی الله علیه و سلم انسان رو و مسلمانان رو نهی کرده و فرمودند ایاکم والحسد، از حسد بپرهیزید، زیرا که حسد نیکی های شما را و خوبی ها و اعمال خیر شما را باطل می کند، از بین میبرد، نابود می کند، همان گونه که آتش هیزم را از بین در واقع میبرد. و به هر اندازه‌ای که حسد قوی تر باشد، سخت‌تر باشد، بدتر باشد، به همان اندازه میزان سوزندگیش و میزان در واقع نابود کردن حسنات در واقع بیشتر هست و سبب میگردد که انسان در روز قیامت انسان مفلسی در واقع باشد که اعمال خیری رو در دنیا انجام داده، نماز داشته، روزه داشته، زکات و حسنات و حج و اعمال خیری دیگری رو داشته، اما در قیامت وقتی که میبیند و میرود میبیند که چیزی درباره و در میزان حسنات چیزی نیست، به خاطر حسد، به خاطر غیبت و به خاطر موارد دیگر، حق‌کشی های دیگر میبینیم که الله متعال این حسنات رو از اون برداشته و به اون افرادی که مستحق هستند. یه جالب در اینجا هست که از هر جنبه وقتی که ما نگاه میکنیم، حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه یک مقوله و گفتار جالبی رو داره، میگه در میان رذایل و در میان صفات زشت صفتی منصفتر و عادلتر از حسد وجود نداره. این از در میان تمام این رذایل از همه اونها بهترینشون حسد هست، به این خاطر این که انتقام میگیرد. میگه این حسد قبل از این که به محسود برسد، به اون فردی که مورد حسد قرار گرفته، به اون منتقل بشود، به اون برسد، خود حاسد رو میکشد. این آتش اول خودش رو میسوزد، اول خودش رو میسوزد، هم از نظر نفسانی و از نظر روانی مورد در واقع تأثیر هست و تأثیرگذار است بر فرد حسود، و هم از نظر دینی که در این روایت هم اومده که الله متعال رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند که حسد باعث می شود که نیکی های فرد در واقع نابود بشود و از بین برود. خدا نجات بده همه ما شما از این بیماری. جناب دکتر اگر صدای بنده رو دارید، چه انگیزه هایی رو شما سبب میبینید در ایجاد این حس عجیب و این دشمنی و این کینه و بغض نهفته در درون که بنا به تعبیراتی که جناب مولانا داشتن انسان حتی تا این درجه پیش میره که نه تنها چشم دیدن نعمت رو در وجود دیگری نداره، بلکه
آرزو میکنه که کلا اون از بین بره و هلاک بشه، هرچند که به این شخص چیزی نرسه. چه انگیزه هایی سبب میشه که این احساس ایجاد بشه؟ چه دیدگاهی نسبت به انسان، نسبت به خودش سبب میشه که این حس در وجودش ایجاد بشه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و سلام علی حبیب رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. همونطور که از فرمایشات جناب حضرت مولانا برداشت شد، اینی که این حسد واقعا یک بیماری بسیار مهلکی هست و تبعات بسیار بدی هم داره که ریشه های پیدایش این بیماری رو وقتی ما میایم مرور میکنیم در قلب انسان، میبینیم که یک نقطهش که بسیار حائز اهمیت هست برمیگرده به خود اون فرد، به اون خباثت و زشتی و پلیدی که اون فرد در خودش داره. قلبش پلید هست، قلبش سوخته است، مثل قلب کافران. مثلا ما وقتی دیدیم که نور ایمان در جهان تابیدن گرفت و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این دین مبین رو به ارمغان آورد برای بشریت، خب همه از حقانیت پیامبر آگاه بودن، همه با چشم سر اون رو میدیدن. معجزات گویای واقعیت بود. حالا انکار کردن رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هیچ موردی نداشت. اما با این وجود ما دیدیم افرادی که این قلب‌های حقد و کینه‌شون به اصطلاح باعث شدن که وقتی دیدن که این خیر و این نیکی و این آفتاب در سرزمین و در بین مردمی غیر از اونها طلوع کرده، حسادت ورزیدن و حسادت باعث شد که اونها خودشون، آیندهشون، آخرتشون و دنیاشون رو تباه کنن. و این رو ما در بین کافران مکه دیدیم که میگفتند ای بابا، بچه عبدالمطلب اومد واسه ما پیامبر شد، خب منی که بودم، فلانی که بود. یعنی نمیخواست. بعضی همونطور که حضرت مولانا اشاره کردن، خب میگفتن من که بودم، من سزاوارترم، من به اصطلاح لیاقتی بیشتر داشتم. بعضی نه، بعضی حتی خودشون که لیاقت نداشتن خب میگفتن که خب اون مسعود ثقفی که در طائف است چرا اون نشد مثلا. خب از باب حسادت هم خودشون رو ضایع کردن و هم آیندهشون رو. اونهایی هستن که قرآن کریم درباره اونها فرمود ود کثیر من اهل الكتاب لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا حسدا من عند انفسهم. خیلی از کافران، اونایی که یهودی بودن، مسیحی بودن، اینها اسلام رو قبول نکردن، کفر ورزیدن، فقط و فقط به خاطر چی؟ به خاطر اون حسادتی که قلبشون رو سوخته بود. و منافقان هم بودن که حسادتشون خیلی واضح بود که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در جایی اگر بدی به مسلمان ها میرسید، وقتش تا شنیدن که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم در احد زخمی شده کیف کردند، خیلی خوشحال شدند. وقتی که حرف رفتن به تبوک شد، گفتن که خیلی خوشحال شدن که مسلمان ها میرن اونجا و تارمار میشن و از بین میرن. همون تصویری که قرآن کریم برای ما در مورد اونها نقل میکنه که ان تمسسکم حسنتون تسؤهم، اگه به شما خوبی برسه اونا کفرشون بالا میاد، حسادت میکنن، دو خودشون میمیرن. و ان تصبکم سیئتون یفرحوا بها، اگه به شما یک به اصطلاح ضرری برسه و یک بدی برسه اونا خوشحال میشن، داد و فریاد جشن رو میندازن. پس این از خباثت و زشتی دلهاشون هست. یه مورد دیگه هست که اون وقتیه که انسان خودش احساس خاری میکنه، انسانی هست که به بیماری خود کمتر بینی دچار هست، احساس توهی بودن، پوچی بودن میکنه، خودش رو هیچی نمیبینه، میبینه که خودش یک سربار جامعه است، هیچی نیست. و وقتی که میبینه که دیگران رشد کردن، دیگران بهتر شدن، اینا هست که باز حسادتش گل میکنه. میبینیم که مثلا بعضیا نشستن میگن که همین آقای سلیمانی، بابا این سلیمانی کیه؟ کلاس اول ابتدایی ما با هم بودیم و اینقدر میزدمش و اینقدر زدیش، هر کاری کردی. هم آقای سلیمانی الان شد واسه خودش یک عالم و دانشمند، شما شدید چی؟ راننده یک به اصطلاح کار به اصطلاح ساده و پیش پا افتاده‌ای. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه تلاش نکردیم. ایشون تلاش کردن، زحمت کشیدن، به جایی رسید. اما اون طرف
حسادتش میشه که میبینه دوستش، رفیقش، همکلاسیش یه زمانی به اصطلاح با هم بودن اما اون رشد کرد، رفت جایی رسید، خودش رو میبینه که نه، به خاطر تنبلیش، به خاطر به اصطلاح زحمت نکشیدنش خودش افتاد. الان همین حقارتی که توش هست باعث میشه که به اصطلاح حسودیش میشه به اون دوستش یا عزیزش که به اصطلاح رشد کرده. یه مورد دیگه هم از حسادت که به اصطلاح از ریشه‌هایی که باعث حسادت میشه اینه که انسان آدم خودخواهی است. طرف یک منیتی درش هست، این منیت ورم کرده. یه منی هست که ما میگیم که خب با آدم باید خودش رو بشناسه و تلاش کنه به اصطلاح اون قدرت هایی که خداوند در فرد قرار داره اونا رو استفاده کنه. خب این یک خودشناسی خیلی چیز خوبی هست، اما یه وقتی هست که این من و منیت ورم میکنه، مثل یه مرض میشه و اون طرف خودش رو یک کسی میشناسه من، و این منیت باعث میشه که خب دیگران رو نبینه، خوبی رو در دیگران نبینه. و من که بودم چطور اینو مدیر انتخاب کردن؟ مگه من نبودم که من باشم؟ این وقتی که اون طرف خودش رو اینچنین میبینه و اینچنین از برداشت میکنه، همچین روحیه‌ای داره، خب این باعث میشه که حسادت در اون گل بکنه. یه وقتی دیگه هم هست که نه، با طرف با کسی دشمنی داره، یک بگو مگویی شده، یک درگیری شده، به هر حال دشمنی پیدا شده. الان چشم دیدن خوبی رو در طرف دیگه نداره، چون که با من دشمنه، چون که من باش دشمن بودم، چون که به اصطلاح به من بد کرده، من نمیخوام که هیچ موفقیتی رو در اون ببینم، هیچ به اصطلاح هر موفقیتی در اون رو میخوام که نباشه. حالا نمیخوام باش رقابت کنم، نمیخوام که مثل اون باشم خدمت کنم، نه، میخوام که اونم نباشه، من خودم هم نیستم، نه من نه دیگران. خب این یک نوع به اصطلاح انگیزه است که همه اینا برمیگرده به این که در واقع آدم حسود با خودش قهره، با خودش مشکل داره. یعنی نعمتی رو خداوند به کسی داده، این زورش میاد، چرا خداوند همچین نعمتی رو به فلانی داد و به من نداد؟ یعنی انگار که با قضا و قدر الهی مشکل داره. این خیلی نقطه بسیار خطرناکی هست که انسان رو خدایی نکرده به مرحله از کفر میرسونه و این شخص در عدالت و حکمت الهی داره طعنه میزنه که خداوند عادل، خداوند حکیم، خداوند دانا ندونست که این نعمت رو، این خوبی رو به فلانی بده و به تو نده. پس این خیلی خطرناکه. یعنی بیماری حسد طعنه میزنه، عقیده رو زیر سوال میبره، صفتها و اسماء الله عزوجل رو زیر سوال میبره، بر عدل الهی و ملکوت الهی و قدرت الهی و حکمت الهی اعتراض داره و در این حال این رو روی خودش نمیاره و یه طوری مطرح میکنه که انگار که به اصطلاح حق به جانب هست، یعنی دیگران رو گول میزنه. از در خود حسد یک نوع خیانتی هست، یک نوع بدجنسی هست، یک نوع منافقتی هست و خب اینم باعث میشه که یک ضربه‌ای بر ایمانش میزنه، بر قلبش میزنه، بر آخرتش میزنه. در واقع همونطور که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودن که ایاکم والحسد، مواظب باشید از حسد دوری کنید. چرا؟ چون که حسد نیکی ها رو اونطوری برباد میده و میسوزونه و از بین میبره مثل آتیش. و تنها همین رو بگیم که اگر انسان حسود هیچ چیزی توش نباشه، هیچ گناهی نکرده باشه، همین باشه که با شیطان همگام شده و هم صفت شده، شیطانی که اولین گناهی که در خلقت الهی صورت گرفت حسادت بود که خداوند انسان رو به عنوان خلیفت الله در زمین انتخاب کرد. شیطان اومد چی گفت؟ گفت که من که بهتر بودم، من که از آتیشم، این که از نمیدونم خاک و گله، بس من حق به جانب تر بودم، این به اصطلاح جای من بود، من باید، یعنی اعتراض کرد بر حکمت الهی، اعتراض کرد بر قضا و قدر الهی، خودش رو مطرح کرد، خودبینی داشت، خدابینیش رو گم کرده بود و این باعث شد که ضایع بشه. و انسان حسود در واقع
یک شیطان کوچیکی هست که داره ادای شیطان بزرگ رو در میاره. جناب دکتر، اگر بخوایم کمی راحت‌تر بکنیم جریان و ساده‌تر صحبت بکنیم، من نوعی چطور متوجه بشم که آیا مبتلا شدم به این بیماری یا نه؟ از کجا بفهمم که من شخص حسودی هستم یا نیستم؟ صدای بنده رو دارید جناب دکتر؟ ظاهراً تماسمون با جناب دکتر قطع شده. جناب مولانا، چطور میشه متوجه شد من نوعی از کجا بفهمم که من آدم حسودی هستم یا نیستم؟ در واقع حسد اونگونه که برادر بزرگوارمون هم اشاره کردن، منبع این حسد یک سری اخلاقهای دیگری هست، یک گرایش‌های دیگری هست که در قلب انسان وجود دارد، مانند بغض و کینه و بدخواهی به دیگران و آزرده شدن از این که ببینند یک نعمتی رو که دیگران به آن در واقع الله متعال انعام کرده بر دیگران نمیتونن اونو تحمل بکنن. یک مقوله بسیار جالبی در اینجا من به خاطرم اومد از جناب شیخ الاسلام علامه ابن تیمیه رحمت الله علیه که فرمودند که این حسد رو همه دارند، همه در وجودشون این حسد وجود داره، منتها انسان کریم اونو دفع میکند، اون از خودش دور میکند، اون رو به حداقل خودش میرساند و کنترلش میکند، و انسان لئیم و پس اون ظاهرش میکند و برای همه نمایان میکند. پس بنابراین از اون جایی که انسان فطرتاً و طبیعتاً خیر رو همیشه برای خودش میخواهد که متفاوت باشد از دیگران، در علم خودش، در از زیبایی خودش، در مال خودش، در مقام و منصب خودش. این طبیعت انسان هست که میخواد خود رو همیشه برتر از دیگران ببیند و بقیه مردم نظرشون به طرف این فرد در واقع جلب بشه. این اساس حسد میتونه این باشه. پس بنابراین از این انگیزه هست که احیانا حسد در وجود اون در واقع پدیدار میشود که کاش که این نعمت هایی را که بقیه دارند، این فضایی را که دیگران دارند، این خوبی هایی را که بقیه اطراف مردم و اطرافیانش دارند که سبب شده که عموم مردم به طرف اونها رجوع بکنند، به اونها در واقع نظر خیری رو داشته باشند، سعی میکند که اونها رو به یک صورتی به خودش در واقع باز بگرداند. و از آنجایی که این انسان نمیتواند که اون فضایل را داشته باشد به خاطر سستی خودش، به خاطر کمکاری خودش یا به خاطر عدم استعدادی که دارد، نمیتواند اون فضایل رو دریافت بکند، میبینیم که برمیگردد و دچار حسد میشود و بدخواه دیگران میشود که آرزوی بد میکند برای دیگران. از نظر اصلی انسان باید نگاه بکند آیا هنگامی که یک نعمتی را به برادر مسلمان خودش وقتی که میبیند که فلان انسان و برادر مسلمان من این نعمت رو الله متعال داده، این فضیلت و مکرمت رو الله متعال بهش داده، ببیند از نظر روحی و روانی ببین در وجودش چه احساسی پیدا می شود. آیا خوشحال می شود، شادمان می شود که الحمدلله برادر من و خویش و قوم من، برادر مسلمان من، همسایه من به این موفقیت رسیده، یا اینکه برعکس هست و آزرده می شود که کاش که این نعمت به اون نمی رسید، چرا به اون رسید، الان مردم نظرشون از طرف من در واقع منصرف میشه، منحرف میشه، به اون برمیگرده. که احیانا این حسادت بیشتر در میان هم نوع و هم جنس به وجود میاد. مثلا اهل یک شرکت باشند، کارمند یک اداره باشند، صنفشون و کارشون یکی باشه، اهل یک محله باشند، به هر صورت یک ارتباطی ارتباطی با هم دیگر داشته باشند و اساسا احتمال داره که این انگیزه به صورت مبدئی همون گونه قبلا عرض کردم در قلب هر انسانی به وجود بیاد. اما انسان باید سعی بکنه که همیشه این انگیزه های بد را که همین یعنی انگیزه ولی اینکه بسیار ریز هست و همین که حداقل این که حداقل آزردگی باشه در ذهنش، این خطور بکنه که این فلانی در واقع این نعمت به اون رسیده، وقتی که این خبر بهش برسد همون حداقل آزردگی در قلب خودش احساس میکنن، این میتونه که منبع یک حسد و یک بدخواهی بسیار بزرگی باشه. از همون اول اینو باید در واقع مداوا بکند و استغفار بکند و سعی بکند که این رو در همون حداقلش نگه دارد، اینکه به صورت کلی اون رو از بین ببرد. خیلی ممنونم جناب استاد. اگر اجازه بفرمایید و بینندگان عزیز شما هم مایل باشید یک میان برنامه رو با هم اگر بگذارین گروه من یک میان برنامه رو با هم میبینیم و
برمیگردیم انشاءالله باز ادامه این موضوع و راه حل های این حسد و چیکار بکنیم که از این فتنه عظیم در امان باشیم. انشاءالله در خدمت شما خواهیم بود. علاوه بر این که انشاءالله در خلال برنامه اگر سوالی هم دارید در این مورد میتونید با پیامک برنامه مکاتبه بفرمایید. انشاءالله حتما در آخر برنامه مطرح خواهد شد. با ما باشید. با عرض سلام مجدد خدمت همه شما بینندگان عزیز و ارجمند، همچنان با شما هستیم با بررسی موضوع حسد و راه‌های شناخت و درمانش. جناب دکتر، بنده سوال خودم رو تکرار میکنم و از جناب مولانا هم پرسیدم، حالا دوست داریم نظر شما رو هم بپرسیم در این مورد. من نوعی از کجا متوجه بشم که آیا مبتلا شدم به حسد یا نه؟ با توجه به اینکه خب من در زندگی خودم وقتی که به خودم نگاه میکنم میبینم که منم صحبتایی که مطرح میشه احیانا نسبت به اینکه کسی چیزی داره من ندارم، نعمت خدا به اون داده من نداده، من ندارم و به من نداده الله متعال، در دل من خواهی نخواهی یک سری احساساتی و یک سری تمایلاتی ایجاد خواهد شد و بعضی وقتا میبینم کسایی رو دور بر من به درجاتی رسیدن، به موفقیت هایی رسیدن، دوست دارم و آرزو میکنم کاش من هم به اون درجات، اون موفقیت ها و اون دستاورد ها میرسیدم. آیا این احساس ها، این دوست داشتن ها، این تمایلات، این آرزوها هم در دایره حسد من رو داخل میکنه و من یک انسان حاسد یا به تعبیر دیگه من یک انسان حسود به شمار میام؟ بله، در مورد حسادت و اینی که من چه احساسی دارم، خب عقل میگه که اگر من ببینم یک موفقیتی به وجود اومد، یک خوبی تحقق پیدا کرد، یک انسانی به چیزی رسید، عقل میگه که من خوشحال بشم، من راضی بشم، در حالی که خوبی پیش اومد. یک بدی اگر پیش اومد، حالا برای من یا برای هر شخص دیگه، این عقل اقتضا میکنه که من ناراحت بشم که فلانی زخمی شد، فلانی مردود شد، فلانی همچین موردی براش پیش اومد. اگر غیر از این اتفاق افتاد، یعنی اینی که همون تعبیر قرآن کریم در مورد منافقان که ان تمسسکم حسنة، اگر به شما یک خوبی برسه اونا ناراحت میشن، دلخور میشن. اگر همچنین حالتی پیش اومد، من برای کسی یک خوبی پیش اومد، یک موفقیتی پیش اومد، یک جایزه‌ای گرفت، یک به اصطلاح رتبه‌ای رو به دست آورد، عزیز شد، عالم شد، پولدار شد، در حال یک نعمتی بهش دست داد، اگه من خوشحال شدم، خب من حسود نیستم. اگه من راضی شدم، رفتم از ته دل بهش تبریک گفتم، خیلی خوشحال شدم، براش دعای خوب کردم، پس من حسود نیستم. اگه نه، من خیلی دلخور شدم، ناراحت شدم، چرا ایشون به این چی رسید و من نرسیدم، یا این لیاقتش رو نداشت، این لیاقت نداشت من، خب این دلالت میکنه که تو دل من حسودی هست. همون تعبیر قرآن کریم که و ان تصبکم سیئة یفرحوا بها، اگر به اون بدی رسید، مشکلی باش رسید، خوشحال شد. اگه من همچنین حالتی برام پیش اومد، کسی با بچهش مریض شد، تصادف کرد، مردود شد، شکست خورد، از نظر اقتصادی افت کرد فلان، من خوشحال شدم، پس باید بدونم که من غریزم، من حسودم. اما اگه نه، من ناراحت شدم، حالا به طرف هر کی باشه، همسایه است، دوست است، دوست نیست، همکار است، همونطور که جناب استاد اشاره کردن، بیشتر حسادت در یک گروه معین صورت میگیره، افرادی که در یک دایره معین اجتماعی قرار دارن، در بین اساتید، در بین معلم‌ها، در بین کارمندان یک اداره، در بین همسن و سال‌ها، در بین دوستا، در حال افرادی که با هم در یک سیستم کار میکنند یا در یک محوطه اجتماعی معینی قرار دارند. باید همیشه من احساس کنم که اگر دیگران یا برای هر کسی موفقیتی پیش اومد من خوشحال شدم، پس من حسود نیستم. اگه براشون بدی صورت گرفت من خوشحال شدم، من حسودم. ناراحت شدم، من حسود نیستم. البته در این میان افرادی هستند که
خب ما تمنا میکنیم که شکست بخورن. الان مثلا در سوریه ظالمان و مستبدانی هستن که دارن ملت سوریه رو میکشن. ما نه اینکه تمنا میکنیم بلکه دعا میکنیم که خداوند این ظالمان رو برچینه و این قدرتشون تارومار بشه و این مستبدان و ستمگرانی که ملت مصر رو به کشتن میدن اینها از بین برن. این از حسادت نیست و این اصلا یک نوع به اصطلاح دلسوزی هست با مظلوم همگام شدن. این فطرت انسانی است و فطرت به اصطلاح علامتی است از فطرت درست و سرشت درست یک مؤمن. البته در این میاد که خب حسادت هست. حسادت همونطور که جناب حضرت مولانا فرمودن اینی که من یه چشم دیدن یک نعمت رو در دیگری نداشته باشم، حالا به اون نرسه، از اون ظاهر بشه و بره، به من برسه یا نرسه، همه مواردی که ایشون ذکر کردن. اما خب در موردی هم هست که ایشون باز ذکر کردن که به اصطلاح گفتن که غبطه هست، که من یه خوبی رو میبینم در دیگری، منم تمنا میکنم که ای کاش من مثل فلانی مال و ثروتی میداشتم تا مثل فلانی همچنین کارهای خوبی میکردم. ایشون یک بیمارستانی زد، یک مدرسه ای رو افتتاح کرد، به یک مدرسه دینی کمک کرد، یک کار خدماتی کرد. من وقتی رو میبینم میگم ای کاش منم همچنین پولی میداشتم، خدایا اگه من همچنین پولی میداشتم یک بیمارستان بزرگتر از این منم میزدم، من یک مدرسه بزرگتر از این میزدم، من یک کارخونه میزدم که این همه این جوونا از بیکاری نجات پیدا کنن. همه این تصورات، فقط همین خیالات، همین آرزوها، این باعث اجر و پاداش هست واسه من و من هم در پیش خداوند به اندازه همون فردی که همچنین کار رو انجام میده منم اجر میگیرم. این رو میگیم غبطه، چه در جانب عبادی باشه که طرف عبادت گذار هست، نمازخون هست، قرآن خون هست، اینا میشه غبطه. یه مورد دیگه هست که ما بهش میگیم غیرت. اون غیرت اینه که انسان چشم دیدن بدی رو در دیگران نداشته باشه. یه وقتا میبینه کسی یک مورد بدی هست توش ناراحت میشه، واکنش نشون میده که این غیرت مثلا خب حالا این بدی هم احیانا به اصطلاح از دیدگاه اون بده، که این مثلا در خانم‌ها بیشتر از به اصطلاح در مقابل همسراشون تا میبینن که همسرشون یه کاری میکنه که اون فکر میکنه بده، یه غیرتی میشن. این غیرت یک موردی نداره، چیز خوبی هست و بیانگر دوستی هست، محبت هست و این باید باشه که انسان این ببینه وقتی میبینه کسی داره دروغ میگه، کسی داره کار بد میکنه، واکنش نشون بده، سعی کنه اون رو از این منجلابی که توش هست، از این مضیقه‌ای که توش هست، اون رو نجاتش بده. این چیز خوبی هست. اما وقتی که برداشت اون از خیر اشتباه بود که اون وقتی هست که مثلا دیگه باز انسان رو میکشونه به حسادت، که این مثلا در بین بعضی از حبوبا مثلا بیشتر ظاهر میشه، بعضی از خانم ها که خیلی خیلی غیرتی هستن که با اون غیرتیشون زندگی رو بر خودشون تلخ میکنن که باعث میشن که در حیطه یا در محوطه حسادت وارد بشن. یه مورد چهارمی هست که اون رقابت هست، که رقابت در اون مواردی هست که انسان توان در دست انسان هست. یعنی اینی که من به اصطلاح فلانی از من خوشگل‌تره، خب این دست من نیست. فلانی شکل و قیافه‌اش بهتره از شکل و قیافه من، خب این دست من نیست. این منو میکشونه به جوانبی که به اصطلاح حسادت هست. اما این چیزایی که انسان خودش میتونه اونها رو به دست بیاره، خب این میدان رقابت هست، که در این میدان رقابت ما رقابت‌هایی داریم که اونها در واقع واجب هست، انسان باید در اونها رقابت کنه. همون موردی که قرآن کریم میگه و فی ذلک فلیتنافس المتنافسون، در این میدان رقابت کنن اونایی که مردم بدونن. یا در سوره حدید آیه 21 میخونیم که سابقوا الی مغفرة من ربکم و جنة عرضها كعرض السماوات والارض. مسابقه بدید، بیایید تو میدون و خودتون رو ثابت کنید، مسابقه بدید به طرف بهشتی که پهنایش بیش از آسمان ها و زمین هست. اعدت للذین آمنوا بالله و رسوله. این بهشت آماده شده برای
خواستگاراش، اونایی که ایمان دارند به خداوند و رسولش، در ترک کردن گناهان، در انجام واجبات و عبادت‌ها به شیوه بهتر، این به اصطلاح واجب است. وقتی من می‌بینم برادرم رفته حج، منم سعی کنم که از اون کمتر نیارم، منم برم حج. وقتی می‌بینم برادرم یک کارگاهی زده 4 نفر بیکار رو جوون آورده سر کار، منم سعی کنم. وقتی می‌بینم برادرم داره به اصطلاح یک به اصطلاح بیوه‌زنی رو کمک میکنه، من سعی کنم 2 تا بیوه‌زن رو کمک کنم. برادرم 5 تا یتیم رو سرپرستی میکنه، من سعی کنم 10 تا رو سرپرستی کنم. یک نوع رقابتی در این موارد که خیلی خوبه و واجبه که باید در هر انسانی باشه. موردی هست که رقابت میاد حالتی پیدا میکنه که مستحسن است، سنت هست، خوبه، و اون وقتی هست که برخی از افراد میبینیم که هر چیزی که بده، مکروهه، اون رو ازش کناره‌گیری میکنه. منم میکنم. میبینیم کسی آقا یا مثلا میگه آقا من چیزایی که به اصطلاح نوشابه گازدار نمیخورم، منم سعی میکنم نخورم. یه نوع رقابتی به وجود میارم که اینم خوبه. کسی هست که میبینم بعد از نماز فرضش میشینه نماز سنت میکنه، تهجد میکنه فلان، منم سعی میکنم مثل آقا فلانی هر روز دوشنبه روزه میگه، من سعی کنم دوشنبه و پنجشنبه رو من روزه بگیرم. یک نوع رقابتی برای این که من سعی کنم پیش خودم عزیزتر باشم، اجر خودش بیشتر بگیرم، از دیگران در عبادات کم نیارم. یا حتی در چیزایی که مباح هست، میبینم فلانی درسش بهتره، من سعی کنم درسم بهتر باشه. فلانی کشاورزیش خیلی خوب بوده امسال، من سعی کنم سال آینده از من بهتر بشه. دکانداریش ماشاءالله گل، راستگوییش، خوبیش، نمیدونم و نحوه ترتیب و چیدن خونهش، خدمت به دیگران، نمیدونم یک چیزی اختراع کرده، من اختراع کنم، یک چیزی به طور کار خوبی انجام بده، من انجام بدم. اینا همه میدانهای رقابت هست که من بدی کسی دیگر رو نمیخوام. من خیلی خوشحالم که فلانی به اصطلاح موفق شده و من سعی میکنم که مثل ایشون موفق بشم و بیشتر به دست بیارم، جای بهتری رو کسب کنم. بدی اون رو نمیخوام، از موفقیت اون خوشحال میشم، از نمیدونم شکست اون ناراحت میشم و خودم هم سعی میکنم که من بیشتر رشد کنم و بهتر بشم. جناب دکتر، احیانا در بحث رقابتی که شما فرمودید پیش میاد که انسان وقتی که میبینه در این رقابت کم میاره، یا مثلا توی یک محیط درسی به عنوان مثال وقتی انسان نفر دوم کلاس میشه یا نفر سوم میشه، خب در دلش یک احساس شاید ناپسندی نسبت به نفر اول ایجاد بشه، یا در تمام مجالهایی که رقابت هست، حداقل در امور دنیوی که مشهود نتیجهش و ما نتایجش رو میبینیم، در مسابقه کسی اول میشه، نفر دوم، نفر سوم، دیگرانی که بعد از اون در رتبه‌های پایین‌تر قرار گرفتن، احساسی در دل اونها ایجاد میشه که احیانا یا غالبا حداقل اینه که اون احساس ناپسندی است نسبت به شخص اول و کسانی که بالاتر از اون در رتبه بالاتر قرار گرفتن، و اینکه میگه کاش من بودم اون نبود، من جای اون بودم. آیا این هم میتونه یکی از مصادیق حسادت باشه در میدان رقابت؟ بله، تا وقتی که من از موفقیت دیگران ناراحت میشم، تا وقتی که در من اون منیت ورمزده خودخواهی هست، این صفت ناپسندی هست و در حیطه حسادت وارد هست. اما اینی که من در این رقابت نفر دوم شدم، شکست خوردم، اینی که ناراحت بشم، خودم رو ملامت کنم چرا من بیشتر زحمت نکشیدم، تشویق بشم در خودم این انگیزه رو پیدا کنم که بیشتر تلاش کنم، این حق من هست و چیز طبیعی است که هر انسانی به هر حال میخواد که بهترین باشه. حالا که من بهترین نشدم، بعد یه ملامتی خودم رو بکنم، یک ترنگری با خودم بزنم، یک سعی و تلاش بیشتری بکنم، در خودم انگیزه پیدا کنم، این چیز خوبی هست. اما اینی که برگردم نگاه کنم که دیگری چرا موفق شد و ناراحت بشم از یا حسادت ایشون رو بدرم بگیرم، کینه بدرم بگیرم و چشم دیدن اون رو نداشته باشم، دل این رو نداشته باشم که برم اون رو بغل بگیرم و بهش تبریک بگم، این همش علامت های بسیار بدی است و نشانه این است که من
در قلبم بیماری حسادت هست و باید در تلاش باشم که اون رو علاج کنم و خودم رو درمون کنم. خیلی ممنون جناب دکتر. برمیگردیم داخل استودیو در خدمت جناب مولانا. جناب استاد درباره ضررهای حسادت و اینکه به بخش شما اشاره فرمودید که به هر حال حدیث رسول صلی الله علیه و سلم فرمود که حسنات انسان رو از بین میبره. طبیعتا ما همیشه وقتی که لحاظ عقلی هم نسبت به ضررهای یک کار آشنایی بیشتری داشته باشیم، عقل ما و جسم ما و روح ما آمادگی بیشتری میگیره برای دوری از اون فعل. چه ضررهای دیگری رو متوجه انسان خواهد ساخت حسادت؟ اونگونه که شما اشاره کردید، در واقع حسد یک گناه هست و یک معصیت الهی هست که قطعا هر گناه و معصیتی یک تبعاتی ناهنجاری را در پی دارد، چه در دنیا و چه در آخرت. یک نوع سزا و مجازاتی رو حتما در پی خواهد داشت که الله متعال انسان را مؤاخذه می کند. پس بنابراین میتونیم بگیم که یکی از نخستین ضررها و زیانهای این گناه بزرگ و این در واقع حسد این است که الله متعال از انسان ناراض می شود، باعث ناخشنودی الله متعال می شود، زیرا که اون کسی که منبع شده و اساس هست برای اینکه این نعمت به یک فرد دیگر برسد و این جاه و مقام را حاصل بکند، این مال و ثروت و دنیا را حاصل بکند، بیای به یک فضیلت و کرامتی برسد، تمام اینها بر اساس تقدیر الله متعال هست. تمام اینها را الله متعال در سرنوشت اون فرد در واقع رقم زده. و همون گونه که برادر بزرگوارمون جناب دکتر هم اشاره کردن و این حسادت در واقع به معنی ناخشنود بودن از تقدیر الله متعال هست که انسان مسلمان باید اساسا راضی باشد به اون چیزی که الله متعال مقدر کرده و این هم جز مواردی هست که انسان باید خشنود باشد، شادمان باشد از این که الله متعال موفقیتی را برای برادر مسلمان من در واقع رقم زده. پس بنابراین اولین ضرر و زیان حسد این است که الله متعال از انسان در واقع ناراحت می شود و ناراض می شود و این یک تبعاتی رو دارد در دنیا و آخرت. همونگونه که من قبلا هم اشاره کردم سبب می شود که نیکی های انسان از بین برود که این بزرگترین ضرر و زیان هست. اون مواردی رو که ما در روز قیامت شاید به کوچکترین نعمتی، به کوچکترین ثوابی در روز قیامت ما نیازمند باشیم و این شاید سرنوشت ساز باشه برای ما که عاقبت ما را و فرجام ما به طرف بهشت بشود یا جهنم بشود. شاید یک نیکی بسیار کوچکی در اونجا به درد ما بخورد. در اون روز قیامت ما می‌بینیم که نیکی های خودمان را ما با حسد و با بدخواهی دیگران در واقع از دست دادیم و این در واقع ضرر و زیان بسیار بزرگی هست که در روز قیامت عاید انسان‌های حسود می شود. و در دنیا هم وقتی که ما نگاه میکنیم میبینیم که انسان حسود و کسی که حسد میورزد به نسبت به دیگران همیشه انسان افسرده‌ای هست، حسرت میخورد در قلب خودش، آه و ناله میکند و نمیتواند که این نعمت را بر دیگران ببیند، آزرده میشود از این مورد و این خودش هم در واقع یک نوع بیماری روحی و روانی هست. من گونه که من قبلا اشاره کردم این واقعا تعبیر دقیقی بود از جانب حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه که حسد قبل از این که به محسود برسد، به اون فردی که مورد حسد قرار گرفته برسد، قبل از این حسود را در واقع میکشد و از بین میبرد. و در واقع یکی از حکما هم یک قول دیگری رو دارن در این زمینه، میگه که برای حسد همین اندازه کافی هست، برای مجازات شخص حسود، برای دردمند بودن شخص حسود و همین و زیانبار بودنش فقط همین اندازه کافی است که هنگامی که شما خوشحال هستید اون در غم و اندوه هست. یعنی این که انسانی که حسود هست نمیتواند نعمتها را بر دیگران ببیند، از نظر ظاهری وقتی ما میبینیم اون کدورتی رو که در دل دارد، اون آزردگی رو که در دل دارد، این در ظاهرش هم نمایان میشود و همیشه غمزده و افسرده در واقع میماند.
و یکی دیگر از ضررها و زیانهایش این است که انسانی که حسود هست نمیتواند موفقیت را و خوشحالی را برای دیگران ببیند، از خوشحالی دیگران، از در واقع موفقیت دیگران ناراحت می شود، افسرده و غمگین می شود. این انسان در میان مردم و در جامعه اون منزلتی را و جایگاهی را که باید داشته باشد در واقع ندارد و از دید مردم افت می کند و این بزرگترین ضرر و ضربه هست به یک انسانی که در یک جامعه انسان زندگی می کند اما کسی در واقع بهش احترام نمیگذارد، برای مردم هیچ ارزشی در واقع مردم برایش قائل نیستند و این هم بزرگترین ضربه روحی و روانی هست برای چنین انسان که سبب می شود که از دید تمام مردم چنین انسانی انسان در واقع بد اخلاق، انسان هست که هیچ گونه جایگاه و منزلتی رو نزد مردم ندارد. و دیگر این که این حسد در واقع منبع نقمت‌های و شرور زیادی خواهد شد. خود این حسد اگر مداوا نشود، انسانی رو از قلب خودش بیرون نیاورد، این سبب می شود که انسان غیبت بکند، بدگویی بکند نسبت به دیگران و احیانا اگر به مرحله بالاتری برود شاید اقدام عملی رو انجام بدهد برای خراب کردن دیگران، برای جلوه دادن دیگران، برای از بین بردن حیثیت و آبرو یا مال و مقام دیگران که این در واقع یکی از آفات و ضررهای حسد میتواند باشد. و دیگر این که حسد وقتی که در قلب انسان هست، انسان نمیتواند که ناز و نعمت دیگران را ببیند، این تبدیل می شود به حقد و کینه که یک مرحله بالاتر هست از اون حسد اصلی. و این خود حسادت به صورت کلی دلیل پستی انسان هست، دلیل این است که این انسان مکارم اخلاقی رو در واقع ندارند و از نظر اخلاق در جامعه در سطح پایینی هست و قطعا انسان هایی که اخلاق نداشته باشند و خوبی ها رو برای دیگران نپسندند، دیگران هم متقابلا هیچ وقت خوبی و خیر رو در واقع برای این انسان هم نمیپسندند. پس بنابراین به صورت کلی اگر بخوایم که ضررهای حسد رو بررسی بکنیم، یعنی میتونیم در یک جمله بگیم که در دنیا و آخرت انسان حسود یک انسان بی‌قدر و بی‌ارزشی هست، هم در دنیا در میان انسان ها و از دیدگاه انسان ها و هم در روز قیامت از حیث این که ثواب و اعمال نیک چندانی رو ندارد، زیرا که اعمال نیکش از بین رفته و معیار ارزش و معیار شرافت در روز قیامت اعمال نیکی هست که انسان در دنیا در واقع انجام داد. واقعا بینندگان عزیز، جناب استاد به موارد بسیار مهم اشاره فرمودند در باب حسد و اینکه انسان حسود در دنیا به ظاهر سعی میکنه تا اون نعمتی رو که الله تعالی به دیگری داده، به هر حال حالا اینکه اون شخص در نزد الله تعالی بهتر هست از این یا درجهش پایین‌تر هست، اون نزد خود الله تعالی است، اما انسان آزمایش میشه به وسیله خودش و نعمت‌هایی که به اون داده میشه از طرف الله متعال و همچنین از طرف دیگران و با نعمت‌های با نعمت‌هایی که الله تعالی به دیگران میده و موضع‌گیری این رو در برابر نعمت‌های داده شده به اونها ما میبینیم. سرانجام هم همیشه اینه که حسد خود حسود رو از بین میبره، بدنامش میکنه و نه تنها به اون شخصی که حسد کرده میشه ضربه‌ای نخواهد زد، چه بسا که خود این حسود سبب میشه که اون شخصی که بهش حسد شده به همون جایی برسه که این حسود دوست نداشت برسه. ما در داستان یوسف علیه السلام و برادرانش که بسیار داستان شیوایی است و بسیار داستان زیبایی است در سوره مبارکه یوسف، الله تعالی می‌فرماید در داستان یوسف و برادرانش درس هاست برای کسانی که اهل خرد هستند. و خب میدونیم که داستان یوسف علیه السلام و یوسف علیه السلام که پادشاه شد دو مورد مهم نقش داشتن در پادشاهیش و در اینکه به هر حال به وزارت یا پادشاهی مصر رسید. اون خوابی که دید که 11 تا ستاره و ماه و خورشید سجده میکنن بر اون، که یعقوب علیه السلام اینو تعبیر کرد که برادرانت و پدر و مادرت بر تو سجده خواهند کرد، اون سجده‌ای که در احکام به هر حال ادیان گذشته جایز بود و در اسلام منع شد، سجده تعظیم. و این خواب رو دور و بری‌ها شنیدن. یوسف که از بقیه کوچکتر بود سنن و سنش به حدی نرسیده بود که بتونه حتی کار بکنه. برادرای دیگه زحمت میکشیدن، کار میکردن قبل از تولد
بعد از تولد بنیامین، در ابتدای راه تولد بنیامین، و یوسف علیه السلام رو حسد کردن بهش. محبوب بود، زیباتر از بقیه بود، محبوب بود، به هر حال عزیز دردونه بابا بود، حسادت کردن بهش و گفتن این با این خواباش میخواد خودشیرینی بکنه و انداختنش به چاه، به خیال خودشون که از شرش راحت بشن. اصلا دیگه کلا تصمیم گرفتن در این بدترین درجه حسادت رو. توجه داشته باشیم که این برادران یوسف علیه السلام کافر نبودن، اونها مسلمان بودن. در زمان ابراهیم، یعقوب علیه السلام اونها پیرو همون دینی بودن که یوسف علیه السلام و یعقوب علیه السلام بودن. اما به هر حال اینجوری نیست که فقط غیر مسلمان ها همچین کارهایی بکنن. احیانا انسان مسلمان هم دچار همچین خطاهایی میشه متاسفانه، و اومدن و گفتن بکشیمش، اقتلوا یوسف، بیاید اصلا کلا هلاکش بکنید، از بین ببرینش یا بندازینش یه گوشه از دنیا که دیگه اصلا رنگ و رو شما نبینیم، دیگه چش دیدن اینو نداشتن. چی شد نتیجه کار؟ انداختنش تو چاه، بعد فروختنش، بعد رفت اونجا، عزیز مصر اومد خریدش، شد عزیز دردونه قصر مصر، و بعد از اون دوباره حسادت ها و طمع ها و شهوت ها و هوا و هوس زلیخا سبب شد به زندان میافته. بعد از اون دوباره یوسف علیه السلام عزیزتر و عزیزتر شد، آخر شد پادشاه مصر. همین کسانی که حسادت میکردن، چشم دیدنشو نداشتن، آخر رفتن پیشش، معذرت خواهی کردن ازش، گفتن تالله لقد آثرک الله علینا، به خدا قسم که خدا تو رو بر ما برتری داده بود، تو از ما خیلی بهتر بود. آخرش هم اعتراف کردن، آخرش هم به تقصیر خودشون اعتراف کردن و همون چیزی رو که دوست نداشتن به یوسف برسه، خودشون سبب شدن تا به یوسف برسه. این یک نمونه است برای کسانی که به هر حال نمونه که برای حسد و سرانجام حسد. باز برادران یوسف خوشنصیب بودن، بسیار خوشنصیب بودن که با یوسف صفتی هم مسیر بودن و برادرش یوسف بودن و یوسف علیه السلام پیامبر بزرگوار الهی اونها را بخشید و از الله تعالی برای اونها مغفرت خواست و گناهشون بخشیده شد. چه بسا که بسیاری از ما اگر حسد بکنیم، خدای نکرده به اون درجه نرسیم و به اون سرانجام نرسیم و مانند هابیل که حسد کرد و قابیل رو کشت و توبه هم نصیبش نشد و تا قیام قیامت هر قتلی که انجام بشه یک نسخه به حساب هابیل به حساب قابیل نوشته خواهد شد. میان برنامه رو به همراه شما عزیزان ببینیم، برمیگردیم همچنان با شما هستیم با راههای درمانش. حالا چیکار کنیم درمان کنیم این مشکل عظیم رو؟ با ما باشید. با عرض سلام مجدد خدمت همه شما بینندگان عزیز و ارجمند، همچنان با شما هستیم با بررسی موضوع حسادت، حسود و محسود، کسی که حسادت میشه. درباره خود حسادت و حسد و بخش‌های مختلف کارشناسای محترم برنامه صحبت کردن و خب مهمتر از همه مواردی که گذشت راههای درمان اونهاست. جناب دکتر، حال چه کار بکنیم که احیانا اگر خدای نکرده در وجود ما نمونه هایی هست که در دایره حسادت داخل هست و ما به اون مبتلا هستیم، چطور میشه حسادت رو درمان کرد؟ همونطور که جناب حضرت مولانا فرمودن، حسود در واقع به خودش ضرر میرسونه، رنگ رو برداشته و میزنه تو کله خودش و خودش رو عذاب میده، همیشه در عذاب است، عرصه زندگی به روش تلخ است، همیشه چشمش به دیگران هست، خوبی‌های دیگران باعث سوختن اون و بسیار بیران شدن اون میشه، ناامنی اون، پریشان شدنش، همیشه در غم است، در اندوه است، در شقاوت و نیکونبختی است. خب اینا هم به هر حال باعث باز بیماری‌های جسمی میشه براش، فشار خونش بالاست، نمیدونم قندش بالاست و فلان داره و همه اینها زندگی رو به روش تلخ میکنه و این باعث میشه که هر انسان عاقلی، هر حال تقریبا هر انسانی میدونه که وقتی مریض میشه میدونه که مریض هست، هر حسود میدونه که حسود هست. اما خب بعضی وقتا که به اصطلاح
انکار میکنه یا میخواد به اصطلاح به نحوی خودش رو مطرح نکنه یا این عیبش رو بپوشونه. حالا که میخواد به اصطلاح درست بشه، میخواد خودش رو درمان کنه، بهترین شیوه درمان چون این مسئله قلبی هست. حالا ما نمیتونیم بگیم که فلان دارو رو استعمال کن حسادتت کم میشه. مسئله قلب هست و ساختن قلب. اینجاست که اولین نقطه این است که خداش رو بشناسیم. وقتی انسان خداش رو شناخت دیگه ایمان میاره به قضا و قدر الهی، ایمان میاره به حکمت الهی، ایمان بیاره که به اصطلاح خداوند عادل هست. وقتی که خداوند به یک انسان یک مکرمه، یک هدیه، یک نعمتی داد، حالا من چرا ناراحت باشم که این پیش خدا عزیزه، خداوند بهش نعمتی داده. اما اگر این شخص نادرستی هست، بیگمان من و انسان بعدی هست، خب من چرا ناراحت باشم؟ حالا این کسی که نهایتش میخواد بره به جهنم، به من چه؟ من چرا ناراحت بشم؟ چرا من این باعث بشه که زندگی من تلخ بشه؟ پس رضایت درست و ایمان درست به اصطلاح قضا و قدر الهی یک نقطه‌ای هست که انسان رو از حسادت به اصطلاح دور میکنه. نقطه دیگه اینی که خودش رو ملامت کنه، سرزنش کنه، اظهار پشیمانی کنه، ناراحت باشه از این که به اصطلاح همچین صفتی داره و سعی کنه خودش رو درست کنه. همیشه فکر کنه در ضررهایی که این حسد به روح و روان اون وارد میکنه. همیشه فکر کنه در ضررهایی که برای جسمش داره، برای دنیاش داره، برای آخرتش داره، باعث میشه که آخرتش رو تباه کنه. همیشه در ذهنش این باشه که روز قیامتی هست، خداوند منو بازخواست خواهد کرد از اصطلاح روز قیامت و از جزا و بازخواست خداوند بترسه. همیشه سعی کنه که خودش رو از عذاب و خشم الهی نجات بده، با ذکر، با نیایش، با قرآن خوندن، با زاری کردن در مقابل خداوند متعال. علا بذکر الله تطمئن القلوب، و یاد خدا قلبها آرام میگیره. به این صورت به خودش آرامش بده، قلبش رو آرام کنه. همه اینها باعث میشه که انسان کم کم خودش رو درست کنه. جنبه های عملی رو هم به صورت عملا هم بروز بده. مثلا رفتارهای بدی که باعث میشه که حسادت اونها رو به وجود بیاره، عکس العمل متضاد با اون رفتارها به از خودش وجود بیاره. در حال اگر کسی مثلا نعمتی بهش برسه، این طرف نگران میشه، ناراحت میشه. به جای اینکه ناراحت بشه اظهار کنه، حتی زورکی اظهار کنه که خوشحال است، خودش رو تربیت کنه به این که به اصطلاح خوشحال است. وقتی انسان نمیخواد بخنده، لبخند بزنه، خودش رو زورکی لبخند بزنه، این باعث میشه که کم کم به اصطلاح عادت کنه و این صفت بعد ازش دور بشه. وقتی که مثلا چیزی باعث شد که اون خب حسادتش اون رو وادار میکنه که الان بدی طرف مقابل رو بگه، در همین لحظه خودش رو کنترل کنه و سعی کنه حتی زورکی از طرف مقابل به جای اینکه بدیش رو بگه تعریف کنه از خودش. وقتی که احساس میکنه که این باعث میشه که ترشرو بشه، عصبانی بشه، اخماشو بکنه و خودش رو به اصطلاح خوشحال نشون بده، راضی نشون بده. در مجموع هستی که ما همونطور که شما اشاره کردید در قصه های قرآن کریم این حسادت رو شیوه‌های مختلف رو برای ما به تصویر کشیدن. دیدیم که چطور کافران و منافقان حسادت ورزیدن بر پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم، چطور قارون برادرش رو بر اثر حسادت کشت، چطور برادرای یوسف خواستن که حضرت یوسف علیه السلام رو بکشن. همه اینها به ما دست میده. در قرآن کریم اشاره هست به 3 تله که اینها همش تله‌های خطرناکی هست که باید از اونها دوری کرد. یکی تله فرعونی بود که به اصطلاح همه اینا برمیگرده به همون نقطه‌ای که اول اشاره کردم، همون منیت و خودخواهی که احیانا باعث حسادت میشه، منیت ورمزده، نه منیت درست. که این منیت ورمزده رو ما در مثلا 3 مورد دیدیم. وقتی میگفت من، یا میگفت مال من، یا میگفت از من، مثل مثلا فرعون که میگفت، یا به اصطلاح فرعون که میگفت ولی ملک مصر، این مال من سرزمین مصر. این منیتش باعث شد که در آخرش بره تو دریا غرق بشه.
یا مثلا شیطان که به اصطلاح انا خیر من بهترم از آدم حسادت کرد و این باعث شد که از رحمت الهی طرد بشه. یا مثلا قارون که خودش رو خیلی بزرگ میدید و همین منیت حرمزده در اون میگفت که این چیزایی که من دارم اینا برای اون علمی هست که پیش من هست، اون تلاشی که من انجام دادم، و آخرش هم خداوند اون رو خسف کرد و به زمین فرو رفت. همه این بیماری‌های بسیار مهلکی هست که هر انسان عاقلی باید در فکر درمان اون باشه و به صورت جدی خودش رو از این مشکلات نجات بده، که ما هم آرزو داریم که خداوند متعال ما رو و همه مسلمان ها رو و همه مؤمنان رو و همه بینندگان رو از این بیماری ها نجات بده. بیماری که قرآن کریم در یکی از سوره ها قرآن کریم که همون سوره فلق باشه، این شرط حاسد اذا حسد، یک آیه کامل رو روی این مسئله اختصاص داده و به اون اهتمام ویژه‌ای ورزیده که از شر هر حاسدی که حسادت میکنه خداوند ما رو نجات بده و به خداوند پناه ببریم. آمین. جناب مولانا، جناب دکتر به آیه بسیار مهم اشاره فرمودن که الله متعال به ما دستور میده که ما پناه ببریم به الله متعال از شر حاسد اون هنگامی که حسد می‌ورزد. حال چطور میشه از شر این حاسد در امان موند؟ این یک سوال. و حالا به تعبیر دیگه‌ای، چطور آدم محسود، یعنی کسی که مورد حسد قرار گرفته، چطور میتونه هم خودشو حفاظت بکنه طبق این فرموده الله متعال و نگهداری بکنه؟ چون واقعا وقتی که تاکید میشه الله تعالی، یعنی ما از الله باید بطلبیم ما رو از این شر در امان نگه داره، چون واقعا شر خطرناک است. چطور انسانی که مورد حسد قرار میگیره، احیانا وقتی که میدونه، خب شاید خیلی هم ندونن که مورد حسد قرار گرفتن، چطور میتونه خودش رو حفاظت بکنه و چطور میتونه کمک بکنه به حل حسادت شخص حسود و یاری بکنه اون رو در ترک این صفت بد؟ همون گونه که جناب دکتر هم اشاره کردند و استدلال کردند به این آیه قرآن که و من شر حاسد اذا حسد، که در واقع این یک دستور الهی هست. در ابتدای سوره الله متعال دستور داده به قل که امر هست که یعنی پناه ببرید به الله متعال. و یک مفهوم کلی که از این آیه می شود استدلال کرد، یعنی این که مجاز هست و مشروع هست که انسان یعنی هم برای حسد پیشگیری بکند و معانی رو در واقع قرار بدهد که کسی نتواند به اون حسد بکند قبل از این که شخصی به اون حسد بکند حسد دفع بشود، یا به صورت کلی اصلا حسودی رو و حاسدی رو در واقع نداشته باشد. این مرحله اول هست. و مرحله دوم برای کسی که فعلا در دام حسد حسودان در واقع قرار گرفته، حسودهای زیادی رو دارد، الان در مرحله بعدی برای معالجهش و برای دفع ضرر این انسانهای حسود در واقع باید چه کار بکنند. هر دو تا جنبه رو ما می‌بینیم که در واقع الله متعال در ابتدا این دستور را داده به رسول الله صلی الله علیه و سلم که دعا بکنن که الله متعال این شر حاسدان را در واقع از ایشون دفع بکند. هر انسان مسلمانی زمانی که این سوره را میخواند مخاطب هست و وقتی که استعاذه میکند پناه میبرد به الله متعال، در واقع بر دستور الله متعال در این آیه جامع عمل پوشانده. و نخستین راهکار همون گونه که در این آیه اشاره شده، همون پناه بردن و تعوذ به الله متعال هست. دعا کردن بله، و دعا کردن پیش الله متعال و خصوصا این محتوای این سوره که خدایا ما رو از شر حاسدان نجات بده، زیرا که تمام ضرر و زیانی که در دنیا به انسانها میرسد و تمام چیزی که در دنیا اتفاق میافتد، تمام اینها بر اساس تقدیر الله متعال هست. و تنها کسی که میتواند ما رو از شر حاسدان در واقع محفوظ نگه دارد
خود الله متعال هست. پس بنابراین اولین راهکار و اولین روش دفع شر انسان حسود این است که ما به الله متعال ما پناه ببریم تا اینکه الله متعال ما را از شر انسانهایی که نمیتوانند خوبی ما را و در واقع موفقیت ما را ببینند، الله متعال ما را از شرشون نجات بده. این مرحله اول و اولین راهکار یا اولین در واقع اسباب دفع ضرر هست از انسانی که مورد حسد واقع شده. مرحله دومش تقوای الله متعال هست، پرهیزگاری الله متعال، یعنی این که در قالب کلی و به تعبیر کلی اوامر الله متعال را ما انجام بدهیم و از نواهی و منهیاتی که الله متعال ما را باز داشته از اونها ما باز بیاییم. یعنی این که هر دستوری که الله متعال داده که این کار رو انجام بدهید ما اون کارها رو انجام بدهیم و کارهایی که الله متعال از ما خواسته که اون کارها رو انجام ندهیم مواظب باشیم و که مرتکب اون کارها در واقع نشیم. و من یتق الله یجعل له مخرجا، هر کسی که تقوای الهی را داشته باشد، پرهیزگار باشد و پارسایی را انتخاب بکند، در واقع الله متعال چون این انسانی را حفاظت می کند و این تقوای الهی بزرگترین ضمانت هست برای این که ما از عوارض حسد انسان‌های حسود و بدخواهان در واقع محفوظ بمانیم. و سومین عامل و سومین سبب در واقع صبر بر این حسد هست که ما بر اون کسی که دشمن ما هست، بدخواه ما هست، ما در مقابلش صبر بکنیم. ما فوراً اظهار نکنیم که بله من در جامعه مثلا مطرح بکنیم و گلایه بکنیم که فلانی نسبت به من حسود هست، نمیخواد خوبی من رو ببینه، نمیتونه موفقیت ما رو ببینه. و خود همین مطلب وقتی که از طرف محسود و از طرفی که مورد حسد قرار گرفته این ظاهر بشود، این خودش به یک نوع تشفی است برای حاسد و برای اون شخصی که حسود هست. میفهمد که بله ببین فلانی داره اذیت میشود، آزار میبیند از این که من در برایش حسد میکنم و این خودش یک نوع تقویتی میشود برای اون. اگر اون انسانی که مورد حسد در واقع قرار گرفته اگر ساکت باشد، گلایه نکند، هیچ جایی پیش مردم مطرح نکند که فلانی انسان حسودی هست، به من نسبت به من حسد میورزد، بدخواه من هست، این بزرگترین ضربه به اون شخص حسود هست. و اذا سمعوا اللغو اعرضوا، بله کلا اونو نادیده بگیرد و حکما هم گفتن لا نصر کالصبر، هیچ موفقیتی و پیروزی مانند صبر نیست. شما صبر بکنید، استقامت بکنید، اصلا بهش محل نگذارید، گویا که اصلا حسودی رو ندارید. این بزرگترین جواب و دندان شکنترین جواب نسبت به اون انسانی هست که اون 24 ساعت مشغول به شما هست، در فکر شما هست که فلانی چرا این نعمت رو داده. شما مقابله یعنی برعکس با اون مقابله بکنید، اصلا از فکر خودتون، از خاطر خودتون، از زندگی خودتون اون کلا بیرون ببرید و اون اصلا فکر نکنید. این تعبیر سایت‌تر اشک کباب موجب طغیان آتش است. بله در واقع این آتشی که روشن کرده، حالا کسی رو داره کباب میکنه، هرچی این بیشتر روغن بریزه و اشک بریزه اون رو بیشتر شعله ور میشه، بیشتر شعله ور میشه و در اون کار خودش یعنی بیشتر پخته تر میشه و هضمش بیشتر میشه و بویش به همه جا بیشتر میرسه و این سبب میشه که شاید به گوش کسانی که اصلا نمیدونستند که شما این موفقیت رو دارید و اصلا زمینه‌ای نبوده که نسبت به شما حسد بورزن، میبینیم که به جای یک حسود چندین نفر دیگه هم اومدن اضافه شدن به اون و سببش همین شده که شما شکوه کردید، گلایه کردید، بد و بیرا گفتید به اون شخص در واقع حسود. این بهترین راه منتها یک راهکار بسیار سختی هست که انسان در مقابلی که فردی که حسود هست نسبت به من بدخواه هست من بتونم یعنی ساکت بشینم، اون پشت گوش بندازم و اصلا در فکرش نباشم. این نیاز به یک نوع مجاهده داره و یک نیاز به تمرینی داره که انسان به اون مرحله برسه که اصلا به انسان‌های حاسد اصلا هیچ گونه توجهی رو نداشته باشه. حالا جناب استاد احیانا برای راهنمایی خواستن، مثلا من شاید واقعا بعضی وقتا نمیدونم چیکار باید بکنم، من راهنمایی بخوام از این طرف از اون طرف، با چند نفری مشورت بکنم، پیش اونها خب باید بگم مثلا رو مطرح بکنم که مشکل چی هست، مثلا همچین شخصی بر ضد من مشکل داره، همچین کارهایی داره میکنه. آیا این هم منافات داره با این چیزی که شما نه، در واقع این جزء مواردی هست که موارد درمان هست. انسانی که برایش مشکلی پیش آمده و نمیداند که به چه صورت یعنی برخورد بکند با این مشکل، با انسانهایی که اهل خبره و اهل تخصص و تجربه هستند با اونها مشورت بکند، این یک مورد دیگر است. اما این که به عنوان گلایه باشه، به عنوان محفلی بشینه تو مجلس در هر محفل برای هر کس و بی کس و در واقع برای کسانی
کسانی که اصلا شاید یعنی بیشتر خوشحال بشن تا اینکه این مورد را بشنون تا اینکه مثلا بخواد که راه حلی را جلوی روش بگذارند، برای این افراد در واقع مطرح نکنند. اما برای کسانی که مطمئن هست که اهل اختصاص و تخصص هستند، تجربه دارند و خیرخواهش هستند، هیچ گونه ممنوعیتی رو در واقع نداره و این منافی با صبر هم نیست. و یکی دیگر از اسباب دفع ضرر حسود توکل بر الله متعال هست و انسان تمام هر چیزی را که دارد اعتمادش تمام بر الله متعال باشد و من یتوکل علی الله فهو حسبه. شما می‌خواهید که کسی از شما دفاع بکنه، یکی در کنار شما بایستد، پشتیبان شما باشد و پاسخ بدهد از طرف شما به فرد مقابل. وقتی که شما خودتان را سپردید به خدا، به درگاه الله متعال تضرع و زاری می‌کنید که خدایا این بندگان تو نسبت به من بدخواه هستند، حسود هستند، نمیتونن موفقیت و خوبی مرا ببینن، من این امر را به شما سپردم. و قطعا زمانی که یک شخصی الله متعال را وکیل خودش میکند و در واقع توکل میکند به الله متعال که من خودم را به الله متعال سپردم، الله متعال میگونه که در این آیه اشاره شده کافی هست و کفایت کننده هست و نیازی به انسان دیگری در واقع ندارد. و موردی که قبلا هم بهش اشاره کردم که جزء مهمترین در واقع و مفیدترین انواع این دواها و درمانها هست این است که انسان این اصلا اشتغالی نداشته باشد، در فکر خودش این رو همیشه مرور نکند، سعی بکند که این موارد را به صورت کلی فراموش بکند، تفکری در این زمینه نداشته باشد که این جزء مفیدترین در واقع راههای درمان هست. یکی دیگر از راههای درمان توجه کردن و به طرف الله متعال هست که انسان اقبالی رو داشته باشه به طرف الله متعال و اخلاصی رو در قلب خودش ایجاد بکند و اون چیزهایی رو که الله متعال میپسندد، مواردی رو که جز دستورات الله متعال هست که با اونها میتواند رضایت الله متعال را کسب کند، اونها رو بر رضایت خودش و بر خواست قلبی خودش ترجیح بدهد. مثلا در این مورد ما میتونیم به این نقطه اشاره بکنیم که گذشت کردن یا بخشش کردن یا اعراض کردن، گوش فرا ندادن به لغو، اینا جز مواردی هست که الله متعال اینها رو میپسندند. انسان در این مورد هم اقبالش به طرف الله متعال باشد، رجوع بکند به توصیه های الهی، به توصیه های نبوی و در اعمالی رو که انجام میدهد اخلاصی رو در واقع داشته باشد و این هم سبب می شود که الله متعال در مقابل این اخلاصی رو که داشته، در مقابل این عملها و این نیکی های خالصانه و بیشایبی رو که انجام داده، الله متعال هم شر حاسدان رو از اون دفع میکنند. و موردی دیگر هم که بسیار مهم هست در این زمینه، بنابر آیه‌ای که الله متعال می‌فرماید و ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، ضرر و زیانی که در دنیا به عاید شما می‌شود، مصیبت‌هایی رو که به شما میرسد در دنیا، این در واقع یک نوع بازگشت اعمال شما هست، اعمالی رو که شما انجام دادید، کمکاری رو که شما داشتید، در واقع ارج نهادن به دستورات الله متعال، ارزش نداشتن منهیات و نواهی الله متعال نزد شما، اینها سبب شده که الله متعال این مجازات را، این حسد را و این حسودان را به عنوان یک مجازاتی برای شما در واقع مسلط بکند. پس بنابراین راه نجات، یکی از راههای نجات و راههای از شر حاصل این است که انسان به درگاه الله متعال در واقع توبه بکند و اون گونه که در تعالیم دینی آمده، در آیات و روایات در این زمینه بسیار داریم که اعمال زشتی را که انسان انجام میدهد اینها برمیگردد و به عنوان یک مصیبت و یک در واقع گرفتاری دوباره به خود انسان برمیگردد. و جالب این است که یکی از بزرگان حتی تا این اندازه، یعنی در این زمینه دقیق بود که میگوید که وقتی که من گناهی را انجام میدهم، یک معصیتی را در مقابل الله متعال انجام میدهم، من تأثیرش را در رفتار همسرم میبینم، تأثیرش را در رفتار حتی اسب و سواری خودم من میبینم. پس بنابراین اعمالی که انسان انجام میدهد قطعا در زندگی انسان، در سعادت انسان نقش دارند. پس بنابراین وقتی که در دنیا فردی به ما حسد می‌ورزد یا مورد آزار و اذیت قرار میگیریم، یکی از راهش این است که باید بیاییم و برنامه زندگی خودمان را مروری بکنیم، مراجعه‌ای بکنیم، ببینیم که ما چه کارهایی رو انجام دادیم و مواردی را که برخلاف دستور الله متعال بوده از اونها توبه بکنیم و این یکی از بهترین
بهترین و مفیدترین راه‌های دفع حسد حاسدان هست. و یکی دیگر از موارد، خصوصا در مواردی که این حسدی که در واقع منبع و اساس این حسد فرض بکنیم که مال و ثروت بوده که فلانی مال و ثروتی رو داره، میبینیم که افرادی بهش در واقع حسد می‌ورزند، نمیتونند که این جایگاه ایشان رو و این مال و ثروت ایشان رو در واقع ببینند. یکی از راهش این است که این فرد به جای این که یک انسان بخیلی باشه، یک انسانی باشه که این مالی رو که الله متعال بهش داده فقط اینو برای خودش ببینه، برای خودش بخواد، اینو صرف بکنه برای دیگران، اهل صدقه باشه، اهل احسان باشه، کاری بکنه که دیگران هم در واقع از این ثروت و نعمتی که الله متعال به اون داده استفاده ببرند و شریک بشن در واقع در این مال و ثروتی که این فرد را داره. حتی در موارد دیگری هم که به اصطلاح وجود دارد، فرض کنیم که حسادت به خاطر جمال هست، به خاطر علم هست یا به خاطر موفقیت های دیگری هست، این صدقه دادن و احسان این خودش در واقع یک نوع مداوا هست، زیرا که صدقه سبب می شود که الله متعال بسیاری از گرفتاری ها را و فرجام سوء و بد را الله متعال به وسیله صدقه دادن از انسان دفع می کنند. و یک موردی که واقعا مهم هست و واقعا تأثیر بسیار مثبتی رو در این زمینه داره، منتها در عین حال مشکل ترین مورد هم هست، مفیدترین درمان هست اما مشکل ترین گزینه هم هست که بسیار سخت هست. شاید برخی از انسانها که در واقع به عاقبت و نتیجه این نوع درمان ایمانی نداشته باشند یا اعتماد نداشته باشند، سخت باشه برایشون که چنین عملی رو انجام بدن. اون این هست که انسان به خود اون فردی که حسود هست، فردی که نسبت به شما حسد می‌ورزد، نمیخواد خوبی شما رو ببیند، شما به خود اون احسان بکنید. اون به شما بدی میکند، حسد می‌ورزد، بدخواه شما هست، بدگوی شما هست، شما در مقابل خیرخواه اون باشید. هر جا که میروید از اون از خوبی‌هایش تعریف بکنید، خیرخواهش باشید، برایش خیر رو بخواهید و از این مال و ثروتی که الله متعال به شما داده اینو در واقع بهش صدقه بدهید، بهش هدیه بدهید. به اون فردی که حسود هست از اون طرف بدی شما میبینید، در مقابل شما خوبی بکنید، این واقعا بسیار سخته که در مقابل کسی که دشمن هست برای من و بدخواه من هست و حسود من هست، من بیام و در مقابل خوبیش رو تعریف بکنم و ذکر خیرش رو بکنم یا این که احسان بکنم و یک چیزی رو به عنوان هدیه بیام بدهم، این شاید بر نفس انسان سخت باشه. اما بنابر توصیه الله متعال که میفرماید ولا تستوی حسنه ولا سیئه، هیچ وقت به اصطلاح نیکی و بدی برخورد متقابل خیر یا شر اینها با هم دیگر برابر نیستند. شما اگر مقابله به مثل بکنید که مثلا بدی را با بدی جواب بدهید، خب این نتیجه تمام میشود، به همینجا متوقف میشود، بلکه دو نفر مثل هم میشود، بلکه این به مراحل بدتر و عمیق‌تری میرسد و این مسئله بغرنج‌تر میشود و راه حلی نمیتونید پیدا بکنید. اما اگر شما بخواید بدی اون را به نیکی در واقع جواب بدهید، ولا تستوی الحسنه ولا السیئه، برخورد متقابل نیک و بد با هم دیگر متفاوت نیستند، برابر نیستند، بلکه متفاوت هستند. اگر شما با نیکی با اون طرف خودمون که بدی کرده، ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حمیم. این تعبیر قرآنی بسیار جالب هست. اون کسی که به شما بدی میکنه، شما در مقابل نیکی بکن. این یک ابزاری هست که با نیکی کردن و در مقابل کسی که به شما بدی میکند، این 180 درجه کلا منقلب میشه. اون کسی که دشمن 100% شما بوده که نمیتونسته هیچ خیر و خوبی رو در برابر شما برای شما ببینه، این برمیگرده که کأنه ولی حمیم. اون شخص عدو، دشمن، این برمیگرده به یک دوست صمیمی و این واقعا یک تأثیر بسیار به اصطلاح مفیدی است. منتها این ابزار و این کار سختی است که الله متعال در ادامه این آیه اشاره می‌کند و ما یلقاها الا الذين صبروا و ما یلقاها الا ذو حظ عظیم. این ترقی نمی‌کند، اینو برداشت نمی‌کنند، نمیتونن اینو تحمل بکنند مگر کسانی که اهل صبر باشند، انسان‌های شکیبایی باشند که در مقابل بدیها تا مدتی بیان احسان بکنند، نیکی بکنند تا اینکه نهایتاً این ثمره رو حاصل بکنند. و کسی نمیتونه بر این عمل بکنه مگر کسی رو که الله متعال
متعال بهش یک حظ بزرگی، یک دل بسیار بزرگی رو در واقع به اون داده باشه و انسان بهره بزرگی رو داشته باشه و انسان بسیار صبوری باشه. نقطه آخری هم که من میخوام بهش اشاره بکنم این است که انسان باید خالص باشد در توحید خودش. کسی که اعتقاد کاملی رو داره و ایمان درست و واقعی رو به الله متعال داره، این در واقع میداند که با حسد یک انسان حسود هیچ گونه ضرری به این انسان نمیرسد و الله متعال میفرماید و این یمسسک الله بضر فلا کاشف له الا هو، اگر یک ضرر و زیانی از جانب الله متعال متوجه شما بشود هیچ انسانی نمیتواند اون رو دفع بکند. و همچنین متقابلا و این یرید که بخیر فلا راد لفضله، و اگر الله متعال اراده خیری احسان و نعمتی رو نسبت به شما داشته باشه هیچ کسی نمیتواند این احسان الهی را و این نعمت الهی را و این موفقیتی رو که الله متعال برای شما در واقع رقم زده هیچ کسی نمیتواند اون از شما دفع بکند. پس بنابراین این ایمان به الله متعال، اخلاص داشتن و تقویت توحید و اعتماد بر الله متعال یکی از مهمترین عواملی هست که حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم بچهای کوچکی رو، حضرت عبدالله ابن عباس رو در همون زمانی که غلام بودند و در واقع به عنوان بچه‌ای بودند، این توصیهش همین بود به حضرت عبدالله ابن عباس که یا غلام احفظ الله یحفظ، که الله متعال را حفظ بکن و اوامر و دستورات الله متعال را اجرا بکن، الله متعال هم تو را هم حفظ میکند. در ادامه رسول الله صلی الله علیه و فرمودند این ایمان داشته باش، یقین بکن که ان الامه لو اجتمعوا، اگر تمام امت، تمام مردم جمع بشوند که به شما ضرر و زیانی رو برسانند که الله متعال مقدر نکرده، برای شما رقم نزده، اونو مطمئن باش به شما نمیرسد و کسی نمیتونه به شما زیانی برساند. و این در واقع یک عامل بسیار مهمی برای موفقیت و برای کسب اطمینان و خاطر در واقع و اطمینان قلبی هست. خیلی ممنون جناب استاد، بسیار استفاده کردیم از فرمایشات شما. اگر اجازه بدید چند تایی از پیام‌های بیننده ها را حتما داشته باشیم در 10 دقیقه پایانی برنامه. احمد جان، جناب دکتر رو داریم همراه خودمون. جناب دکتر، بیننده عزیزی پرسیدن که با سلام، اگر کسی عاشق زنی از نوجوانی شد، حالا شاید تعبیرشون به هر حال دختری باشه همسن سال خودشون، و آرزو دارد زن آیندهش باشد، آیا ممکن است این آرزو تحقق پیدا کند؟ و حتی در خوابم می آید، نمیتونم از یادش بیرون بشم و هم روستایی هم هستیم، لطفاً منو راهنمایی کنید. توصیه شما به این بیننده بزرگوار چیست؟ بله، اینی که ایشون احساس میکنن که عاشق شدن، خب چیز طبیعی است که هر انسانی، هر جوانی، هر در پی به اصطلاح سعادت آینده هست. اما این قلب ها رو چطور به دست بیاریم؟ یادمون باشه که القلوب بین اصبعین من اصابع الرحمن، قلب ها همونطور که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند در دست خداوند هست. الان شما میخواید قلبی رو به دست بیارید، میخواید به هدفی برسید، پس راه رو باید درست برید. راهش هم اینه که رابطتون رو با خداتون اونقدر درست کنید، اونقدر پیش خداتون عزیز باشید که وقتی دعا میکنید خداوند دعای شما رو برآورده کنه. و یک نکته بسیار مهمی هست که این دوست عزیزمون و همه دوستا باید در نظر داشته باشن، اینه که از خداوند شخص رو نخوان، از خداوند خیر رو بخوان. همیشه از خداوند خیر رو بخواید و وقتی دعا میکنید که خداوند فلان انسان رو به ازدواج شما در بیاره یا به هدف برسید، دعا کنید که اگر خیر شما، سعادت شما در دنیا و آخرت در کنار فلان شخص بودن هست، خداوند این رو مهیا کنه و براتون برآوردش کنه. و اگر چنانچه خدای نکرده سعادت شما، خیر شما در دنیا و آخرت در کنار فلان شخص بودن نیست، با کنار اون بودن تحقق پیدا نمیکنه، از خداوند بخواید که اون چیزی که برای شما خیر هست رو مهیا کنه و از هر اون چیزی که باعث بدبختی و نگونبختی و شقاوت شما میشه شما رو از اون دور نگه داره. جناب دکتر، حالا اگر بیننده دعا بکنه که خدا خیر تو همین یکی قرار بده و من به هم یکی برسون، چه اشکالی داره؟ هیچ اشکالی نداره، اما بهتر اینه که ما خیر رو از خداوند بکنیم. نمیدونیم که در این مورد خیری هست یا نیست،
و اگر همون معنای استخاره هم همین است که دعای استخاره رو یاد بگیریم، 2 رکعت نماز بخونیم، بعد از اون دعای استخاره رو بخونیم و از خداوند خیر رو بخوایم و مطمئن باشیم که خداوند هرگز کسی که با خداش مشوره میکنه، استخاره در واقع یک نوع مشوره با خداست، خواست خیر از خداست و هیچ وقت خداوند دسته های نیایشی که به طرفش دراز شده هیچ وقت امکان نداره خداوند اونها رو خالی برکنه. جناب دکتر، من چون 5 دقیقه بیشتر فرصت نداریم تا پایان برنامه، فقط یک سوال دیگه هم از محضرتون بپرسم. سلام بر شما برادرانم در شبکه وصال حق. یک سوال دارم. من دختر عمویم را اول اصلا نمیخواستم، بعد نمیدونم که چی شد راضی شدم، حالا پشیمونم چیکار کنم. به من میگه که جماعت نرو، حالا نمیدونم جماعت نماز منظورشه یا جماعت تبلیغ، و شلوار تنگ و بدن نما میخواهم. ممنون از برنامه‌تون. اگر ایشون فقط در به اصطلاح راضی شدن به معنای اینی که هنوز ازدواج نکردن، خب هنوز هم داد و ستد تموم نشده و ایشون میتونند استخاره کنند، استشاره کنند، مشوره بکنند و اون چیزی که برایشون بهتر هست رو انتخاب کنند. اما اگر به اصطلاح ازدواج کردن، الان راه برگشت نیست، الان راه اصلاح هست. اینجاست که مثلا دختر عموی شما هست، ببینید خواستن و نخواستن الان دیگه مطرح نیست. الان چگونه درست زندگی کردن مطرح هست. جوانی اومدن پیش حضرت عمر بن خطاب که یا امیرالمؤمنین من میخوام زنم رو طلاقش میدم. پسر چرا میخوای طلاقش بدی؟ میگه الان خوشم نمیاد ازش، عشقم تموم شد. گفت مگه همه زندگی ها با عشق و عاشقی برپا میشه؟ نه خیر، الان شما در قضیه ازدواج فامیلی که هستید، تنها قضیه ازدواج شما مطرح نیست، روابط خانوادگی مطرح است، رحم مطرح است، روابط 2 تا خانواده که به هم دوخته است، روابط برادرها، خواهرها، عموها، همه اینا مطرح است. شما با یک اشتباهتون هم یک بمبی رو در فضای فامیلتون منفجر میکنید که همه ضرر میبینن. در اینجا شما باید اون درخواستایی که خانم شما داره درخواستای بچگانه است، یعنی اینی که ایشون هنوز از زندگی اطلاع نداره، هنوز از مفاهیم درست زندگی اطلاع نداره که شما رو میگه مثلا به جماعت نرو، نمیدونم چنین بپوش چنان نپوش. اینا همش بیانگر اینه که از نظر فرهنگی رشد نکرده، از نظر سواد پایین است، درایتش کمه. شما سعی کنید ایشون رو رشد بدید، سعی کنید سطح سوادش رو بالا ببرید، عقلش رو بزرگ کنید، با نصیحت، با جیهای غیر مستقیم هرچی بیشتر استفاده کنی بهتر است. وقتی ایشون رشد کرد، همون چیزی که الان عیب میدونه اون رو مایه فضیلت میدونه و شما رو تشویق خواهد کرد و در کنار شما خواهد شد. خلاصه این که شما الان باید در فکر اصلاح باشید، نه در فکر بازگشت یا به هم ریختن یک کانون مهمی که شما الان حق ندارید اون رو به هم بریزید یا یک به اصطلاح تنشی در اون ایجاد کنید. خیلی ممنونم جناب دکتر. خداحافظی شما رو با بینندگان عزیز علیرغم میل باطنیمون منتظریم. من از همه بینندگانی که تا این لحظه با ما همراه بودن کمال تشکر رو دارم، همشون التماس دعا و به خصوص از جناب حضرت مولانا که در این برنامه ما رو یاری کردن هم کمال تشکر و سپاس رو دارم و از شبکه جهانی وصال حق و از شما سلیمانی عزیزم که بر ما منت نهادید و من رو دعوت کردید در این برنامه هم کمال تشکر رو دارم. برای همتون آرزوی سعادت و از همتون آرزوی التماس دعا دارم. خدا یارتون. خیلی ممنونم. جناب مولانا بیننده‌ای پرسیدن که سلام، شوهرم 3 تا زن گرفته. البته این تصادفی دارم میخونم جناب استاد، نمیدونم من چند برنامه شما میهمان من هستید، همین سوالی که میپرسم میاد، همین سوالای با توجه به این که وقتم فکر کنم یعنی باقی نمونده، چون که صاحب این سفره جناب دکتر هست و سوالات هم معمولا یعنی به نیت ایشون در واقع مطرح میشه. اگر شما اجازه بدید به خاطر اینکه این مطلب کامل بشه به جای پاسخ من اینو میذارم برای من یک اشاره داشته باشم به یکی از توصیه‌های نبوی
رسول الله صلی الله علیه و سلم که در این زمینه واقعا به نظر من بسیار کارآمد هست. در روزی رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیثی که زبیر بن العوام رضی الله تعالی عنه روایت کرده فرمون دب الیکم داء الامم، بیماری ملت های دیگه به شما رسیده و سرایت کرده و این بیماری رو رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود الحسد و البغضاء، این بیماری حسد و بغضا هست که بدخواهی و بغض و کینه‌ای که در دل به وجود میاد. و در ادامه فرموده هی الحالقه، این بیماری حسد و بغضا حالقه هست، تراشنده هست. من نمیگم که موی سر رو میتراشد، این ترجمه حدیث است. من نمیگم که موی سر رو میتراشد، بلکه دین رو میتراشد، ایمان رو در واقع میتراشد. در ادامه رسول الله صلی الله علیه و سلم در واقع راهکاری رو برای حفاظت ماندن از این بغض و حسد اشاره کردن و فرمون والذی نفسی بیده لا تدخل الجنه حتی تؤمنوا، تا زمانی که مؤمن نباشید شما وارد بهشت نخواهید شد، ولا تؤمنوا حتی تحابوا، شما مؤمن نخواهید بود مگر اینکه با هم دیگر محبت داشته باشید. در ادامه میفرماند آیا شما را معرفی نکنم، راهنمایی نکنم به یک راه و روشی که این رو برای شما تثبیت بکنه و این ایمان رو برای شما تثبیت بکنه. رسول الله صلی الله علیه و فرمودن افشوا السلام بینکم، در میان خودتون سلام رو منتشر بکنید، به هم دیگر بسیار سلام بدهید که این نشانه خیرخواهی هست، نشانه نزدیک بودن دلها به شما هست. وقتی که انسان مطمئن باشد که بقیه نسبت به همدیگر خیرخواه هستند، به همدیگر سلام میگن، در واقع زمینه‌ای برای حسد و بغض باقی نمیماند. و نکته آخری که میخوام عرض بکنم یک دعایی هست از رسول الله صلی الله علیه و سلم که در این زمینه بسیار مؤثر هست و این در واقع دعایی هست که حضرت جبرئیل برای رسول الله صلی الله علیه و سلم اینو فرمودند که یکی از مواردی هست که شر حاسدان رو هم دفع میکنه. حضرت ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه این روایت رو برای من نقل کرده و این روایت صحیح هست، در صحیح مسلم هست که میفرماند زمانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم بیمار شد و احیانا در زمانی که ایشان مورد در واقع تاثیر سحر و بدخواهی با دشمنان قرار گرفته بودند، حضرت جبرئیل علیه السلام نازل شد و به رسول الله فرمودند که اشتکیت، بیمار شدی، مورد اذیت و آزار قرار گرفتی. بعد یک دعایی رو خوندند و دمیدند بر حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم که این یک از موارد بسیار مفید هست برای دفع ضرر انسانای حسود و برای مسئول ماندن از سحر ساحران و از حسد و از چشم زخم دیگران. فرمودند دعایش این هست که به اسم الله ارقیک، من این جمله رو مرتبه تکرار میکنم، به اسم الله ارقیک من کل شیء یؤذیک من شر کل نفس او عین حاسد الله یشفیک. در ادامه در آخرم فرمودن به اسم الله ارقیک. جمله اینم زیرنویس هم میشد، بسیار خوب بود که بینندگان عزیز اینو حفظ بکنن. به اسم الله ارقیک من کل شیء یؤذیک من شر کل نفس او عین حاسد الله یشفیک. به اسم الله ارقیک اینو بخونن، بر خودشون دم بکنن و بر فرزندان خودشون دم بکنن. ان شاء الله بسیار مفید خواهد بود برای اینکه شر شیطان و شر انسانهای حسود و انسانهایی که چشم زخم میزنن ان شاء الله الله متعال بینندگان عزیز را و تمام مسلمانان را از شر شیاطین و شر شیطانهای انسانها ان شاء الله در حفاظت خودشون نگه می‌دارن. خیلی ممنونم جناب استاد، خیلی تشکر میکنم از حضورتون در این برنامه و همچنین تشکر میکنم از حضور شما بینندگان عزیز تا این لحظه جلوی گیرنده‌هاتون. پروردگارا تمام گذشتگان ما را، پدران، مادران، خواهران، برادران، همسران، فرزندان، دوستان، آشنایان، اساتید، شاگردان و تمام موحدین رو که قبل از ما در امت اسلامی از دنیا رفتن مورد رحمت خودت قرار بده. بگید آمین. و صلی الله علی سیدنا و مولانا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.